خب، بسم الله الرحمن الرحیم. الله. خب، انشالله که خیره. آقا مازیار خوبین؟ عرض ادب، سلام و وقت بخیر. خب، من این طرف رو چک کنم. خدا رو شکر اینترنت یاری داره میکنه. البته یاری که نه، ولی درد چش بهتر از کوری. خب فعلا اوکیه. انشالله که خراب نشه و بشه لایو ادامه داد. سلام علیکم. سلام سلام سلام، شبتون بخیر. انشالله که و تسلیت میگم، واقعا اذیت شدم امروز سر این داستانه. سربازای عزیز، ای بابا، هم سن و سالای من بودن دیگه. چاکریم آقا مازیار عزیز، این قربان. انشالله همه چیز اونجوری که باب دل مردم جلو بره. خیلی مدت مردم اذیت شدن، واقعا واقعا اذیت شدن. البته چندین سال توی برهه سخت کنونی هستیم و از این بره هم عبور نمی کنیم متاسفانه. نمیدونم چرا. ایشالا عبور میکنیم دیگه. ایشالا اون دوران طلایی به زودی اتفاق بیفته انشالله. انشالله ابن ابی طالب. خب، اینم از این. خدا رو شکر. خانم شفیزاده خوبین؟ سلام علیکم. سلام. واسه سوال داشتم، چه فرقی بین اماره مکان با اجنه دیگره؟ اماره مکان اجنه ای هستن که ساکنن تو یک حالا مکانی، تو یک خونه ای و اصولا فقط زندگی میکنن. یعنی نه برای جنگن، نه تلسم و فلانی میکنن در حالت عادی. ولی خب اجنه بقیه اجنه عارض نه دیگه. اجنه که یه هدفی دارن اینجوری نیستن. در شرایط عادی اینجوریه ها. ولی مثلا تایمی که اعضای اون خونه خیلی میرن پیش دعانویس، میرن پیش فالگیر، اونجا دیگه قضیه فرق داره دیگه. اون بند خدای اماره مکان، تو بند خدایی که نه دیگه، اون اماره مکان هم دیگه اذیت میشن دیگه. بالاخره فکر کن طرف تو خونهش، اون فضایی که داره زندگی میکنه یه طلسم ماوراییه، یعنی یک طلسمه و اون طلسم داره مثل جارو برقی عمل میکنه. بند خدا اذیت میشه دیگه. اذیت میکنن اهل خونه رو. سلام، شما میتونید ببینید ما جادو داریم یا نه؟ تونستنشو که، ولی خب خودتون، من دلیلی برای چک نداره بخوام چک کنم. خب خودتون متوجه میشین دیگه. اگه آیا داستانی دارید، موضوعی هست، خودتون بهتر باید متوجه بشین دیگه. ببینید مدیوم اگر چک کنه، اولا مدیوم نمیاد چک کنه و بگه خب شما این مشکل رو داری، اون مشکل رو داری، بعد شخص بگه خب ممنونم دیگه شبتون بخیر. میدونین اینجوری نمیشه. باید پاکسازی انجام بشه، یعنی چک قبل عقیقه باشه حداقل. اینکه صرفا یکی نگاه کنه و بگه آیا دارید ندارید. سلام انیسا خانم، خوبین؟ حالتون خوبه؟ ایشالله که سلامت باشین. خیلی امشب رو سیستم من اینترنت هم خیلی ضعیفه، نمیدونم چرا.
خبری هم نیست این که اینترنت اینقدر فعلا ضعیفه. لایو ذخیره کنم انشالله. چشم، اگه مشکل اینترنت نداشته باشم ذخیره میکنم. من اینترنتم خوب بود، یعنی اینجایی که من هستم اینترنت خوب بود، بد شده نمیدونم چرا انقدر اینترنت خراب شده. خب خوبه. خب چطور میشه به این جور افراد کمک کرد و به راه راست آوردشون؟ کیو منظورتونه آقا مازیار؟ چتتون نصفه اومده. چون برادرمه دلم بالش میسوزه. برادر من هیچ رو قبول نداره وقت در مورد پیامبران صحبت میکنیم، پیامبران امامان فحش میده. استغفر الله. خب ببینید همین که یک شخصی، خب کفر دیگه، یه جور کفر اینم دیگه، این کارا رو انجام میده خواه ناخواه یه سری انرژی خوار جذب میکنه. بعد این انرژی خوار اینجوری خیلی قضیهش فرق داره. یعنی انرژی خواری که یک طرف به خدا به ائمه استغفر الله توهین میکنه، اون دیگه چه جوری کمک کرد باید توجیهش کنید. به نظر من از نظر ماورایی کاری نمیشه کرد. چرا؟ مثلا میای برای طرف عقیقه میزنی، یعنی اوکی عقیقه رو زدی، الان فلانی عقیقه شده. هر انرژی خاری، هر اتصالی از اجنه داشته همه پاک میشه. خب فردا دوباره شروع میکنه اون اخلاق ادامه میده، مجدد جذب میکنه. میدونید منظور این که نمیشود ماورایی کاری براش کرد. طرف باید صحبت کنی آقا برای چی اصلا فوش میدی، مگه چه بدی به تو کردن؟ میدونی باید توجیه بشه و ذهنی باید براش حل کنید. انرژی از دست رفته‌مون رو چجوری باید برگردوند؟ انرژی از دست رفته با همین معنویات برمیگرده و همین اذکاری که میگید، اون کارهایی که باعث شده ما انرژی معنویمون از دست بره، همونها رو اگر از زندگیمون حذف کنیم به مرور انرژی برمیگرده. اون انرژی ها برمیگردن. از کجا بدونیم؟ جنی که میبینیم در منزل اماره مکانی از بیرون اومده. خب فرق نداره برای شما. یه جن رو اگه زیاد میبینید تو خونه و حالت مثلا اصلا انگار خونشه، همچین حالتی دیگه، خب اون اماره مکانه دیگه، یا با خانواده‌ش اصلا کاری به کارتون نداره. ولی اجنه تلس فرق دارن دیگه. اجنه عارضم که مستقیم میاد اذیت میکنه. اجنه تلس رو وقتی مدیومی نگاش میکنی تو یک حبابیه، تو یک حصاریه، اون همون حصار تلس میشه. اینم میدونم زیاد برامون جادو میزنن. زیاد براتون جادو میزنن. خب یه درصدی از اینا اینه، چون آیا شما میبینید طرف میره جادو میزنه؟ ما کجا متوجه میشین؟ صرف این که فکر میکنید فلانی با شما دشمنه، فلانی یه بار چندین سال پیش مثلا دعا زده یا صداش در اومد که دعا زده، نمیشه گفت ما هی هر روز یکی داره برامون دعا میزنه. حتی اگرم این کارو کسی نکنه، شما با این گفتنش، با این انرژی که به خودتون میدی تلقینتونه و این جذب میکنه اون سیاهی و اون تلسمو. تلقین خیلی دوستان مهمه تو این زمینه. عود و بخور هم روشن میکنه و مشخصه دیگه. کسی که استغفرالله کفر میگه، کسی که بی احترامی میکنه به اهل بیت، به پیامبر، به خداوند، و بالاخره یه جوری باید غذای اون موجوداتی که بهش چسبیدن رو بده دیگه. یعنی مجبورش میکنن بخور روشن کنه، این دامنه ی حرفای بدش رو بیشتر کنه. چی بگم والا. انشالله که خدا کمکشون کنه. ولی شما اگه میخواین کمکی بهشون بکنید کمکشون کنید. آقا برای چی داری این حرفا رو میزنی؟ این حرفا کجا میاد؟ میدونید اینجوری قضیه. من اینترنت سیستمم نمیاد که چت رو بیارم روی مانیتور.
ای خدا شکر. راجب به قمری یعنی چی؟ قمری چیه؟ زنده باشید انیسا خانم، شبتون بخیر. زنده باشین. اگه اماره مکان کافر باشن چطوری میشه جابجاشون کرد و اماره مسلمان بیاد؟ اگه خودتون توی خونه، یعنی اگر خانواده‌ای که ساکنن در اون منزل، اون انسانایی هستند که معنویت دارن، بالاخره یه نمازی، یه قرآنی، یه ذکری، بالاخره کار خیری انجام میشه، اصلا اجنه کافر نمیان. دیوونه زندگیش از سر راه نیاورده که هی توی خونه باشه که هی اذیت بشه. اصلا این کار انجام نمیدن. میگم کافر بودن اماره مکان به خود افراد اون شخص، افراد داخل خونه مربوطه. سلام، خوبین؟ خوش اومدین. من وقتی خونه رو پاکسازی میکنم قمری میاد تو ایوون. بعضی وقتا میان سری فرار میکنن. اون ربطی به پاکسازی نداره. سید جان، آیا ایران تجزیه میشه؟ نه، ایران تجزیه توی تالش نیست. اینو استاد بارها اشاره کردن. سمت راست یه موجود قشنگی هستش، دستش درد نکنه هرکی هست. چرا چت من نمیاد رو صفحه؟ خدایا خدایا چنان کن سرانجام کار. میدونم کفتر منظورتونه گندم خانم. نه، این ربطی به مسئله ماورایی نداره. که دارید پاکسازی میکنید نمیان نزدیک و اینا ربطی نداره. سلام، حال شما خوبه؟ پیرشاه خوش اومدین. انشالله که سلامت باشید، شب خوبی داشته باشید. چقدر ناراحت شدم امروز این قضیه تیپ 388. من اصولا اخبار رو چک نمی کنم، ولی یکی دوتا از فالوورای اینستاگرام هم گذاشته بودن، رفتم ببینم چیه قضیه. واقعا ناراحت شدم. تعداد جوون بودن دیگه، خدا رحمتشون کنه. چرا وی پی انم الان وصل نمیشه؟ خدای من. عزیز دلین قربان نوکرتم مشتید تاج سری. خب فکر کنم الان دیگه اتصالمون متصل بشه. دل دارم. خب خدا رو شکر. مثل این که علائم حیاتی داره پیدا میکنه اینترنت. خونتون پر دعا و تلس بود، پاکسازی کردم برام. 2 قمری اومدن تو خونمون نشستن. خدا رو شکر. این نشون خوبیه، یعنی برکت برگشته بون خونه، انرژی حیات برگشته. نشستن رو لوسه تا 3 روز، هر روز همین وضع بود. خوبه دیگه وقتی حیوانات یک خونه رو انتخاب میکنن. خب حیوانات میتونن دیگه بعد معنوی و خونه رو ببینن. پرندگان وقتی میان توی خونه جا میکنن، یعنی اهل اون خونه رو مستعد میبینن دیگه برای اینکه بهشون کمک کنن. خوبه، اتفاق خوبیه. سه، در مورد حضرت محمد اللهم صل علی و حضرت آقا امیرالمومنین کلیپ درست کنید. چشم. اگه سوالی دارید بپرسید در موردشون، حتی اونجا که بلد باشم میگم. چرا تو برون فکنی نمی بینمون؟ کیو نمی بینه؟ متوجه نشدم. تو برون فکنی یعنی چی؟ نمی بیننمون؟
یعنی حیوانات رو نمیبینید؟ چرا معمولا دیده میشن؟ خب سوال از پرسیدم تو لایو رو آقای خانی که استاد گفتم بر رفع نحسی روز تولد 5 تا مرغ قربونی کنیم. بله الان ماه سفر نمیشه قربونی. منم چند روز دیگه تولدمه، از استاد بپرسید راهکار نحسی تا حالا مدل دیگه بده. مشکلی نداره شما به این نیت میخواید قربونی بزنید، بزنید اشکالی نداره. ببینید چرا گفته میشه محرم و سفر عقیقه زده نمیشه یا قربون؟ به این نیتی که موجودی کشته نشه، حتی موجود تاریکی تو محرم و سفر. شما میخواد برای موضوع طالعیتون برای باز شدن گره طالعی بزنید، مشکلی نداره. امر مکان مسلمون میتونن زشت و ترسناک باشن؟ ببخشید هم سوال، نه اختیار دارین. نه دیگه موجود نورانی قشنگه دیگه. موجودات نورانی، اگر موجود نورانی ببینید متوجه میشید اصلا اون اولین باری که میبینین انرژی خوبی ازش میگیرید، حاله بدنش تشعشعات نور داره تا مقداری. اینا موجودات تاریکی نمیتونن تقلید کنن. انرژی آرامش میده بهتون. موجودات نورانی فرقش همینه دیگه با موجود غیر نورانی، با موجود تاریک. شیخ کابه تو سر سبز رنگ رو میخواست به هم بده. یعنی استاد کاوه تو برون فکنی شما اومدن و یه انگشتر سبز رنگ میخواستن بهتون بدن. منظورش چی بود؟ ولی حیف یه اتصال قطع شد. خب شاید یه ذکری میگفتی، شاید یه تایم زیاد یه ذکری رو میگفتی، یا نور رو شاید زیاد میگفتی، یا حی یا قیوم رو شاید زیاد میگفتی. خود استاد کالبدای خود استاد نبودن به نظرم، از دوستان استاد بودن شما دیدین. خب من اینو اوکی کنم انشالله. این از این. خب شوهرم تخم قمری و کبوتر هر جای خونه میبینه پرتشون میکنه، خودش حالا سلامتیشون بده. این مدت ذکر یانور زیاد، یعنی بهتون گفتن ذکر یانور زیاد میگی؟ خب همونه دیگه. آره به عنوان هدیه است دیگه. انگشتر، نمیدونم، گوی انرژی، اینا باعث میشه که حالا یه کالبدتون مثلا سبک بشه، یا بالاخره یه پوینت دیگه. خوبه این هدیه ها، خوبه. من شما رو نمیبینم کجا؟ تو برون فکنی؟ منو والا نمیدونم، آخه شناختی از هم دیگه نداریم. خب مثلا بچه های کلاس خودمون، یا علی، بچه های کلاس خودمون مثلا منو خواب میبینه، خواب منو میبینن، یا تو برون فکنی منو میبینن، مثلا در حال درمان میبینن، یعنی یکی رو یا دارم درمان میکنم، یا یه جمعی هن نمیشناسن اونا رو من دارم درمان میکنم، تو این حالت میبینن. من خیلی دوست دارم برون فکنی کنم ولی نمیتونم. چرا؟ یعنی که یه شخصی نتونه برون فکنی کنه دلایل مختلفی داره. ما هممون تقریبا خب انرژی خار داریم دیگه. این انرژی خار باعث میشه که کالبد جدا نشه. خب کالبد سنگین میشه دیگه و میچسبه، اجازه نمیده کالبد توی خواب بیاد بالا از جسم و شما بتونید برون فکنی خوبی داشته باشید. یا اینکه بلند میشه سری دوباره چسبه به
جسم میشه. یه مقدارش بخاطر یه مقدارش بخاطر ترسه، یه مقداریش برمیگرده مجدد میگم به همین ترسه. یه مقدارش انرژی خواره، یه مقدارش هم ترسه که نمیدونید چی میشه و وای الان موجود میبینم، این داستانای اینجوری. در مورد نیما چطوری دادا؟ آقا صادق سلام علیکم. در مورد هرز عبیدجانه بگید میتونیم خودمون بمیسیم؟ نه، هرز عبیدجانا رو اصلا خودتون ننویسید، واقعا قویه. اگه خودتون بنویسین یا علی، اگر بنویسین بعد از متاسفانه بعد از یه مدت لاغر میشین، انرژی بسیار زیادی ازتون میره و این خیلی بده. یک سری موجودات قد بلند زرد شاید ببینید، این خوب نیست. خودتون ننویسید، از استاد میتونید بگیرید. من خیلی زیاد خواب میبینم، حتی 10 دقیقه بخوابم خواب میبینم. خب این خوبه. تو خوابم همه جای آدمای غریب زیاد هستن. وای دیشب یه برون فشنی غیر آگاهانه کردم، خیلی خیلی دوستش نداشتم. یه سری اتفاقات رو دیدم، ولی ان که اصلا اتفاق نیفته. خیلی خواب زیاد میبینم، حتی 10 دقیقه. دلیل این همه خواب دیدن چیه؟ اینکه کالبدتون سبکه. خوبه. یک سری افراد تا حدودی رویاگردن، البته رویاگر تعریفش اینی که خیلی طرف خواب ببینه. رویاگر قبل اینکه بخواد بخوابه تمرکز میکنه، میگه که من میخوام فلان چیزو ببینم، فلان اتفاقو ببینم و مستقیم این رویاگرده. اشکالی نداره، خوبه زیاد خواب میبینی. من 9 سالگی نماز خوندم و به نماز اول و خیلی مقیدم نماز شب. جعفر طیار خوابای واقعی هم زیاد میبینم، خیلی خوبه. آفرین. آره خیلی میترسم، دقیقا همین دیگه، ترسه هست. سلام آقا صادق، سلام عرض. چرا در برون فکنی شما رو نمیبینم؟ منو اینترنت من چرا اینقدر ضعیف؟ الان اینترنت اوکیه دوستان؟ اینترنت عزیزم سر ناسازگاری داری با ما. الان چجوری وضعیت؟ به نظر خودم اینترنت خوبه الان. اوکیه. خب چاکرم آقا صادق. بله آقا مبین، میگم دیگه به خاطر ذکر یانور بوده زیاد میگفتین و از دستورات استاد، فقط از دستورات استاد کاوه پیروی میکنید این اتفاقات براتون میفته دیگه، هدیه بهتون داده میشه. تو خواب آگاه گونه‌ام موج نورانی برام شربتی مانند زعفران آورد. تو خواب آگاه گونه‌ام موج نورانی برام شربتی مثل زعفران. خب رفتارم طوری بود که انگار کامل میشناسمش و باهاش راحت بودم. دفعه بعد آمد و دیوار بین اتاق خواب پذیرای راه پله داشت و از خواب پریدم. چی؟ دفعه بعد آمد و دیوار بین اتاق خواب و پذیرایی راه پله داشت. همون عماره مکانتون بودن احتمالا، تو خونه رو تو اون حالت دیدین. یعنی زمان که توی خواب منزلتون رو به یه حالت دیگه میبینید، اون بود عماره بود که نه، لایه عماره مکانه. خوبه. خب عماره مکان خوبی دارید احتمالا. واسه چرا با هرز نمیشه برون فکنی کرد؟ هرز کالبد رو نگه میداره دیگه. هرز کالبد ها رو توی حاله نگه میداره. من خودم اصلا با هرز نمیخوابم، خدا رو شکر درگیری ماورایی نداره. خدا رو 100,000 مرتبه شکر، لطف آقا امام زمان.
و خیلی مشتاقم به مثلا خواب، به برون فکنی فلان، هرز نمیندازم حین خواب. خیلی دوستم یکی من بگه کجای کارم اشتباه، چه کار کنم که از این بهتر بشم. ترستون رو بذارید کنار. قدم اول این مسیر سیر و سلوک و مسائل ماورای خودشناسیه. خودشناسی پیش زمینه خودسازیه. یعنی تو باید اول بشناسی آقا من سید حسین فلانم، اینجوریم اونجوریم. خب الان به این شناخت رسیدی، آنالیز تو کردی، الان وقت خودسازیه. یعنی باید شروع کنی اخلاقیات بد دو که شناختی اینا رو رفع کنی. این بهترین راهشه. من در گوشم یکی راهنمایی میکنه بعضی وقتا، خیلی کمکم میکنه. در گوش یکی راهنماییتون میکنه، خیلی کمکتون میکنه. صدا میشنوید، یعنی صدای حرف زدن میشنوید یا حالت تلپاتیه؟ حواسم به نظر شما بنده مشکل ماورایی دارم، چک نمیکنم، اجازه ندارم چک کنم صادق، اجازه ندارم چک کنم. میشه خواهش کنم آموزش استاد کاور رو بیشتر بذاری؟ مثلا من که دلم خواهد خودسازی سری پیشرفت کنم با آموزش استاد پیش برم. دو تا از ویدیوهای اصلی خودسازی رو گذاشتم توی کانال. اون خیلی دو تا ویدیو، خیلی ویدیوهای پرمغزی، یعنی اینا رو اگه خط به خطش رو درست برید جلو اصلا یه پیشرفتایی میکنید عجیب غریب. من هرز دارم، پس موقع خوابیدن شبها باید هرز رو بذاریم کنار. میگم اگر مشکل ماورایی ندارید، بله، اگه خواب بد میبینی، اگر کابوس میبینی، اگر کلا خوابای بدی میبینید، هرز رو در نیارید. یا اگه درگیری ماورایی دارید، اگه ایشون اماری مکانم باشه که عالیه. چرا انقدر درگیرین که اماری مکانتون کیه؟ ببین زمانی که یک شخصی، شما رو نمیگم کلی میخوام توضیح بدم، یک شخصی درگیر این مسئله است که اماره مکان من کیه، همزاد من الان کجاست، آیا من طلسم دارم، حتی اگر این سوالات شما جوابش تو بهترین حالتم باشه و نورانی ترین حالتم باشه، یه نفر خودشو جا میزنه، یه موجود خودشو جا میزنه به عنوان اماره مکان، به عنوان همزاد و ازتون سوء استفاده میکنه. زندگیتون رو بکنید، زندگی معمولیتون بکنید و اگر اتفاق ماورایی قرار باشه بیفته میفته، اگر در جهات نور باشه در جهت نور میفته و اگر کاری هم در مورد تاریکی انجام بدید اون کارماش بهتون متاسفانه برمیگرده. اصلا قانون خلقته، قانون بعد 3 اینه: از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جوز جو. اگه خوبی بدی خوبی میگیری، اگه بدی بدی. ببخشید استاد، من که استاد نیستم، لطف شماست. چرا سمت راستت انرژیش سبزه؟ سمت راستم انرژیش سبزه؟ نه مال این نوره است، مال این رینگ لایته. تو ذهنتون میگه چیا میگه؟ مثلا الحق اون موجود سمت راستت قشنگه. الان موجودی پیشم نیست در حال حاضر، چیزی تو خونم نیست الان، نمیدونم منظورتون چیه. حتی بعضی اتفاقات هم لحظه که بهم میگه آره خیالت راحت شد این شد، نمیدونم، میخوام تلپاتی بهت چیزی بگم اما حسارت قویه. حسار من قوی تره، این حرفاتیه. حسار من اسپشیاله، اسپشیال حساره. بند چارکنج اتاق تربت و سلنایت. خب دیگه تربت گذاشتی دیگه هیچی نمیخواد بذاری. بعدم تربت آقا ابا عبدالله حرمت داره، اینو برای محافظت از
حالا ببخشید مثلا با این لحن حرف میزنم، لحنم دستوری نیست، کلی میگم، درد دلی میگم. تربت آقا امام حسین خیلی حرمتش بالاتره این حرفاست که چار کنج خونت بذاری که مثلا جنی نیاد، شیطانی نیاد. ببین از عددی نیستن اینا، اصلا عددی نیستن که بخوایم برای مراقبت تربت امام حسین. تربت امام حسین رو بذار بغل قرآن، بذار رو تاخچه خونت. یعنی تربت رو تیکه تیکه کردی، 4 تیکه کردی، سنگ نمک بذار، سنگ زاج بذار. یه ذره به نظرم کم لطفیه، ببخشید اینجوری میگم، حال نظرمه، درد دله، ببخشید. به تازه استادکار برام پاکسازی انجام دادن از طریق عقیقه. خب پس میشه شبا هرز رو بذارم کنار یا نه؟ نه، 40 روز عقیقتون رو حتما بذارید آقا مازیار. خب استاد زمانی که عقیقه میزنن، ادمین علی آقای عزیز اعمال بعد عقیقه رو میفرستن دیگه. 40 روز رقیه شعری گوش بدین، 40 روز با هرز باشین. نه، اینا رو بذارید انجام بشه. کار عقیقتون که تموم شد میتونید با تمرینات و خودسازی در جهت اینکه برون فکنی کنید میتونید هرزتون رو در بیارید حین خواب. مثلا همسرم هر کاری خطایی میکنی یکی بهم میگه این اتفاق براش افتاد، خیالت راحت باش، ناراحت نباش. همسرتون هر کار خطایی که میکنن، اون صدای تو گوشتون بهتون میگن این اتفاق براش افتاد، خیالت راحت باش. موجود نورانی از این حرفا نمیزنه. شما همون که افتید یکی تو گوشتون، موجود نورانی از این کارا نمیکنه. وجدانم به شیخ به شیخ کافه بگو مبین پسر هاجر سلام میرسونه. چشم چشم، استادو ببینم بهشون میگم. آقا مبین عزیز خدا حفظ کنه. از دقیقه 5 ماه گذشته، خب این دیگه به تازگی نمیشه، میتونید، اشکال نداره. ببین بچه ها، دوستان ببخشید میگم بچه ها، احساس صمیمیت. دوستان برای برون فکنی فقط هرز نداشتن ملاک نیست، خیلی چیزا ملاکه، مخصوصا تمرینات، تمرین برون فکنی، مخصوصا ذکر روزانه. از همه این دوتا قبلی ها مهمتر خودسازی. یعنی اگر طرف خودسازی کنه حداقل 2 تا از چاکراهش، حالا اصلا تعادل هم نه، پاکسازی هم نه، به یه تعادل نسبی برسه، میتونه برون فکنی کنه. در غیر این صورت نه. هر موقع برون فکنی میکنم در منزل خودمون موجودای ناجور میبینم و برمیگردم به جسمم. پاکسازی به روش استاد کاوه بزرگوار انجام دادم. یعنی با این حالی که پاکسازی انجام دادید بازم موجودات میبینید تو خونتون. یا علی، کدوم پاکسازی رو انجام دادید، با چه کیفیتی، چند مرتبه، اینا مهمه. چرا من همیشه خوابی که میبینم بی خود و بی ربط و بی نصف اوقات ترسناکه؟ یعنی کالبدتون یه جای میره که ترسناکه. دوستان در مورد خواب اینو بگم، هر خوابی که ما میبینیم لزوماً کالبدی نیست که در یک لایه‌ایه. هر خوابی که میبینیم الزاماً کالبد نرفته فلانجا، الزاماً همزاد فلانجا نیست، الزاماً یه کسی نمیخواد، یه موجودی نمیخواد یه چیزی به ما نشون بده یا بفهمونه. این میتونه ضمیر ناخودآگاه هم باشه. میدونید مثلا یکی خواب میبینه یه سری حیوان دنبالش میکنن، واسه یهو خواب کات، یهو استارت میشه ویدیو خوابت، یهو میبینی یه سری موجود دنبالتن و هی داری میترسی. این میتونه این بازسازی تجسم ذهن شما باشه در مورد اون ترسی که تو زندگیت داری،
در مورد اون نگرانی که داری، ناامنی که داری، هر آن چیزی که مربوط به چاکرا ریشه است. ترس مال چاکرا ریشه است. مثلا با یکی رفیقی، همیشه از این میترسی بهت نارو بزنه ولی هنوز رفیقی. با یه شخصی تو رابطه ای، مثلا همش ترس از دست دادن داری، هر آن چیزی که مربوط به حس امنیت داشتنه. خود ذهن تو اینو اینجوری تو خواب برات تو بازسازی میکنه. میبینی یه سری حیوان دنبالتن، میبینی یه جا داری میفتی پایین، یهو به خودت میای بیدار میشی. اینا میتونه مربوط به این قضیه هم باشه. هیچ وقتم خواب رفتگان نمیبینم. برای خواب رفتگان دیدن باید خیرات بدید. اگه اون بنده خدایی که فوت شده شرایطشو داشته باشه و به صلاح باشه، فرشته نگهبان شما هم اجازه بده، میتونه ببینه، یعنی بیاد تو خوابتون. بله، خوندا یه توصیه به بنده کردم، منم این کار رو کردم و بنده داخل ظرف گذاشتم. تربت امام حسین خیلی حرمت داره، خیلی. من کنار قرآن میذارم تو خونم، برای اینکه 4 طرف خونه تربت بذاری. حالا اجنه شیاطین نیان، اینا بابا عددی نیستن جلو این داستانهای مباحث نورانی خودمون. خیلی قصه میخورم، فقط بهم میگه که ناراحت نباش، همه چی درست شد. از این وقتی تنبیه میشه بهم میگن نه این که چیز بدی، فقط باعث آرامش من میشه. خب این شاید یه موجودیه که شما رو میترسونه، شما رو حس بد بهتون میده و از اون انرژی میگیره. در کل اینو خیالتون راحت باشه، موجود نورانی نیست. حصارت رنگ زرد یا طلایی مانندی داره. من چند تا حصار دارم خودم، با حصار دوستان فرق داره. ذکر داری یا تمرین جداست؟ نه، حصارا همه استاد زدن حصارا رو برا من و حصار منم با حصار بقیه بچهای کلاس فرق داره. ذکر داری یا تمرین جداست؟ هر دو گزینه صدق میکنه. برادرم مریضه، خدا انشالله سلامتیشون بده. قرص اعصاب مصرف میکنه، 2 بارم خودکشی کرده، به خودش آسیب شدید زده. همیشه میگه صدا میشنوم، 30 سالشه، هزینه عقیقه رو نداریم. هرز براش تهیه کنید، آب قرآن بدید بخوره. روی قرآن 5 بار 7 بار آیت الکرسی بخونید بدید بخوره. آیا کار ماورایی کرده آقا مجید؟ اینا جمعیه این پاسخ ها مهمه که چی باعث این میشه. آیا فقط مسئله زندگیه، مسئله نرسیدن به آرزوها، مسئله پول نداشتن، مسئله شغل خودکشی کرده، یا یه چیزی داره هلش میده سمت خودکشی؟ این مهمه، جواب این سوال مهمه تو پاکسازیش. عقیقه کردم، چند بار هرز و حصار منزلم انجام دادم به روش استاد. آن که گفتید خونتون تو برون فکر موجودات تاریک میبینید، خب شاید یه طلسمی تو خونتونه هی داره جذب میکنه، یعنی یه طلسم فیزیکی که خودت هم نمیدونید و فکر میکنید شاید برای رزق و روزیه، برای فلانه. این احتمال هست. پسر من وقتی 2 سالش بود میگفت یک وسیله‌ای همراهش داره که با اون با خدا صحبت میکنه، اسمشو میگفت قانت، با توی شکم هم هست. ای بابا، 5 سالش بود، هم یه روز پش اومدن ازم به زور گرفتنش. ای بابا. الان چند سالشه؟ الان داره چیکار میکنه؟ برنامه چی الان؟ قربونت آقا عیسی زاده. دایی دیشب بعد استریم حالت خوابیداری مانند بودم، یه صحنه ریز تری رو دیدم داشتی قرآن میخوندی، بعدش احساس کردم سمت راستم یه نفر قد بلند با کچلوار سفید هستش، ولی وقتی همون دوستیه که در مورد اون جن عاشقت نیما، هم ایشون همونن که کمکت کردن.
دستش درد نکنه. خب ببین بالاخره تو وقتی مثلا میای به من میگی مثلا سید من فلان مشکل رو دارم فلانه و من میام حل کنم و این صحبت ها، خب بالاخره خودم که پا نمیشم بیام بالاخره. نیما خیلی برام جالبه که اینا رو میبینی، واقعا آفرین بهت، یعنی اینقدر روح آگاه و مستعدی داری، همون جن عاشقه رو دیدی هم اینا رو داری میبینی، خیلی خوبه. فکر نمی‌کردم ببینی. اصلا از همون بچگی راجع به جهانهای موازی و موجوداتی میگفت که من بعد از استاد کاوه راجعشون شنیدم، نقاشیشون هم میکرد. یک سری ارواحی که در حال حاضر روی زمینن، یک سری بچه‌هایی که تازه دارن به دنیا میان، اینا ارواح کهنن دوستان، یعنی ارواح حداقل ارواح باستانی، ارواح قدیمی هن. چرا؟ چون اینا انتخاب کردن که تو آخر از زمان بیان. خب فرزندتون هم که این صحبت ها رو میکنه، خب این یک روح قدیمیه، اصلا ماورا رو قبول داره، شاید خیلی تجربیات رو قدیم کرده. خوبه اینا به فالنیک بگیرید، به چیز بدی نیست. سلام خانم حکیم، خوبین؟ من تو بیداری روح افراد مرده رو میبینم. توی بیداری یعنی الان بیدار این روح افراد مرده رو میبینین؟ میان پیشم گاهن چیزی میگن، البته اونایی که پاکن میان. خب لازمه این که شما تو بیداری ارواح موجودات نورانی رو ببینی، اینه که پرده پنجم چشمت یا چهارم باز شده باشه، برزخ رو ببینی. نمیدونم، شاید همزاد رو میبینید، شاید اجنه سرگردان رو میبینید. خب میبینید چی میشه؟ اونا هم شما رو میبینن، صحبت میکنید، فقط صرفا میبینید. سعید جان تو باغمون، اینو بخونم یه بار پاک کردی، تو باغمون نزدیک به 20 تا دعای دفنی، او خسته نباشن و سوزونده شده. چطور میشه این باغو پاکسازی کرد؟ چون خیلی باغمون سنگینه. یه عقیقه بزنید، یه عقیقه برای پاکسازی مکان بزنید، خیلی کمکتون میکنه. و سعی کنید تا اونجایی که میتونید از نظر فیزیکی اونجا رو پاک کنید از طلسمات. زنده باشین گندم خانم. گفتید موجود در اتاق نیست، ولی اون شیری که روی دو پاست دست به سینه مواظبته چیه؟ نه من شیری ندارم توی حصارم، شیر ندارم، موجودات دیگه دارم. بعد شیرها معمولا از انسان محافظت نمی کنن، شیرها معمولا از مرزهای لایه‌های ماورای محافظت میکنه. یه قبیله خیلی قدرتمندیه. برادرم نوجوان بود که از سر جهالت و ناگاه یه کارایی کرده. آخ آخ آخ، ارزق دود کرده، احضارات زده. خب همینه دیگه، میگم دیگه. چندی سال حالش بعد یک سری پاکسازی استاد کاوه رو براش انجام دادم، ارز امام جواد به دستور استاد آماده کردم، خوب بود. خب آب قرآن بدید بخوره، دوش سرکه باید بگیره، یه قرآنی زیر سرش بذارید، حال و هواش باید عوض بشه. ببینید اگر یک سری قراردادهای بسته باشه، اونا اگه یه عقیقه بتونه بزنه عالیه. من حس کردم یه چیزی داره هولش میده، برای همین پرسیدم سمت خودکشی. آب قرآن خیلی کمکش میکنه، هرز خیلی کمکش میکنه، همیشه پاک بودن بدنش، یعنی مسائل غسل رو رعایت کنه خیلی کمکش میکنه. بده دیگه، انشالله خدا کمکش کنه. تا هر شب تمرین میکنم، فیلم ها استاد کاور میبینم، خیلی تاثیر مثبت. آفرین نیما. اونی که گفتی اون موجوده کت شلواری نیست، خودشو کت شلواری به تو نشون داده تو نترسی، یعنی جا نخوری. موجود نورانیه، خیلی هم درجه بالا. الان 12 سالش، هنوزم خواب میبینه و راجب خیلی پورتال ها حرف میزنه. چند روز پیشم خودش رفته بود هرز است. آفرین، چه بچه ماشاءاللهی،
خدا حفظش کنه براتون. فقط اجازه ندید سمت تو یوتیوب و اینا این پیجای تاریکی زیادن. یکی نمیدونم آکادمی چی زده جادو یاد میده، یکی دعانویسه، یکی نمیدونم اصلا یه چیزایی تو این و مجازی هستن. مراقبت کنید که از مسیر نور خارج نشه. نه انشالله خارج نمیشه. این روح قویه پسرتون. حس میکنم گرفتاری دارم، میشه کمکم کنی؟ زندگی سختی داشتم، البته الان بهترم از وقتی با شیخ آشنا شدم، خدا رو شکر. خب پاکسازی ها رو انجام بدید دیگه. پاکسازی ها رو استاد یاد دادن، اینکه چجوری رزق و روزی رو دوباره برگردونن یاد دادن. مثلا بنده چند وقت پیش یه چرت زدم و یه پشت پرک موجود با شاخی بزرگ، خب این تاریکیه شاخ داره، شبیه به نیم دایره دیدم. اوه نیم دایره چجوری؟ اینجوری؟ یعنی اینجوری بوده، حالت گاو زل زده بود به بنده. به نظر شما برم سراغش داستان میشه؟ بری سراغش یعنی چی؟ چی کار کنی؟ من چطور میتونم کمکش کنم جهان ماورایی سلامت بمونه؟ اینکه اون مبادی و مجاری که ازش اطلاعات دریافت میکنه و نگاه میکنه، اون چیزایی که واچ میکنه توی فضای مجازی و اینا رو خودتون فیلتر کنید. یعنی چی؟ یعنی اگه دیدید داره یه پیجی رو میبینه که به دردش نمیخوره، یه کانالی رو میبینه که اون کانال مضره، اینا رو ازش سعی کنید دور کنید و بذارید بچگی کنه. یعنی اگر تو بچگی یه چیزی میگه من فلان چیز رو دیدم، خب اینا زیاد براش دامن نزنید، بذارید بچگی کنه. این مدرسه شو باید بره، یک سری حرفه باید یاد بگیره تو سن پایین که بزرگ بشه اینا به دردش بخوره. صرفا ماورا نیست زندگیش. خدا شکرت. موقع مدیتیشن جن میاد دور و برم. کی؟ خب موقع مدیتیشن جن میاد دور و برم، حواسم پرت میکنه و دائم چکم میکنن. یه موجودی یه بار اومد، یه جور حیوان بود، دم داشت، برام کلی خط و نشون کشید. خب مگه خونه‌تون رو پاکسازی نکردید شما؟ یعنی هم خونه رو پاکسازی کردید، عقیقه زدید، خونه هم پاکسازی شده، هنوز هم توی برون فکنی یعنی هم توی خواب و هم توی مدیتیشن موجودات تاریکی میبینید. خب این اصلا احتمال نداره. دو حالته، یا همون حالتی که اول گفت یه چیزی از جادو طلسم تو خونتونه، یعنی یه چیزی که هر چی دارید پاکسازی میکنید مدام این جارو برقی حصار هی داره موجود میکشه. این یه مورد. دو، اگر هرز میندازید و باز همین اتفاقات براتون پیش میاد، این ساخته ذهنتونه. یعنی با هرزم اگه حین مراقبه یا هر چیزی موجودی میبینید، این دیگه خدا خیرت بده آقا مبین، دستت در نکنه. زنده باشی آقا مجید دادا، ایشالا به خبر اوکی شدن قضیه رو بهم بدی. آقا امیر خوبی؟ بعد بیاری پشت بعد بیاری، خیلی زندگیم سخت میشه واسم. الان همه همینن. خوشبال شما که صحت هستی، برای ما هم دعا کن. معمول دلت آقا نفرمایید، کوچیک شما. ما از امام صادق علیه السلام حدیث داریم که هر کس محبت حضرت زهرا مادر ما توی دلشه، میتونه صدای مادر ما بزنه مادر، یعنی اونم سیده. حالا سیادت درسته مربوط به نسل هست، بالاخره اون پدر مادر هست، ولی سیادت معنوی هم داریم دیگه. هر کسی که محبت اهل بیتو داره اونم سیده، در زمره ساداته. برم نابودش کنم، شاخش مثل نیم دایره بود، خوشم نمیاد از شیاطین، دست خودم نیست. یعنی تو تفکرت اینه چون یه بار یه موجودی رو دیدی که شاخش گرد بوده اونو باید نابودش کنی؟ خب من در روز که 5 تا موجود باید بکشم، پس خودم قصابی باید بزنم.
این تفکر به نظرم یه ذره دوست دارم بمونم تو لول دستم بنده. ایشالا سلامت باشید. قسمت میدم و قسم نده. به استاد بگو مبین. چشم چشم حتما. تو برون فکرنی یه چیزا بهم نشون داده ولی نمیدونم قضیه چی بود. باشه همین متا علم میتونید پیام بذارید. تلگرام متا علم میتونید پیام بذارید. اونجا چک میکنم. چشم. یا علی انقدر این 2-3 روز حرف زدم صدام واقعا گرفته. یا رقیه. خب خدا رو شکر این اینترنت هم داره پوینت های مثبتی به ما نشون نمیده. دوباره قطع شد. بس شد. چه خوب. اینم از این. میشه لطفا من رو یک بار چک بفرمایید شما که شاگرد استاد هستید؟ خواهش میکنم. ببینید چک کردن اینجوری نیست که شما بیای به من بگی من فلانیم مادر فلانی منو چک کن. خب من اگه اینجوری چک کنم 2 نفر رو اینجوری چک کنم فردا صبح سرم باید بزنم. چرا؟ مدیوم کلی چک نمی کنی. یعنی اگر روزی مدیوم شدین اگر روزی مدیوم شدین و کسی گفت دادش بیا چک کن ما رو فلان، این کارو بکنید اصلا انگار عمرتون رو دارید کوتاه میبره. مثلا شخص میگه که مثلا رزق منو چک کن یا مثلا نمیدونم هر چیزی مشکل ماورایی چک کن. اینجوری میشه چک کرد و الان من چک نمی کنم. آقا امیر قربونت برم. حالا بعدا خواستی عکسی چیزی بفرست. البته استاد اجازه ندادن چک کنم در حال حاضر. یعنی تا پریروز هم این اجازه رو داشتم الان دیگه این اجازه رو ندارم. حالا بگید اگه چیز مهمی باشه، اگه مورد مهمی دارید من به خود استاد میگم چکتون کنم. سه جان چطور بفهمم جن دارم یا خیالاتی هستم؟ چطور متوجه بشین جن دارید یا خیالاتی هستید؟ جن دارم یعنی چی؟ یعنی موکل دارین؟ درگیری ماورایی دارین؟ یعنی کدوم؟ متوجه نمیشم. یعنی چی رو دقیق میخواد بگید؟ عمدن نگاه میکنه. اولین بارشون نیست. یک بارم تو نماز بهم نزدیک شد و طبق توصیه استاد یک مه سبز تصور کردم پرت شد عقب لباس ماسکی سفید سوخت چهرش معلوم شد. یک بار یکیشون شبیه به انسان سر کوچمون بود. و کجا میدونی اون موجود ماورایی بوده؟ شاید انسان بوده. حین نماز، خب حین نماز حاله بدن انسان یه انرژی رو تولید میکنه که اصلا موجودی نمیتونه بیاد اون نزدیک. یه گونه از اجنه هستن که میان و فضولی میکنن، ولی شما آدمی نیستی که مستعد این باشی که اون گونه از اجنه بیان نزدیکت. اصلا چه دلیلی داره شیاطین بیان تو رو اذیت کنن صادق؟ خودت چی فکر میکنی؟ چرا شیاطین باید بیان اذیتت کنن؟ شیاطین با اجنه خیلی فرق دارن. بعد اصلا شیاطین تو خونه اگه یه شیطان اگه بیاد تو خونه کل برق خونه سفاز دوفاز میشه. اصلا کل فرکانس ها به هم میرزه. شیاطین سنگینن، مثل یه جن معمولی و حتی مثل یه پادشاه اجنم نیستن. شیطان طرف، میدونی؟ بعد این شیطانی که تو میگی شاخش دایره بوده این یه چیز غریبیه. یه ذره شاید ذهنت ساخته. من به نظرم اینه. بعد اون آدمی هم که داری میگی تو خیابون دیدی و
میگی اونا خودشونو شبیه اون کرده، خود شاید بنده خدا واقعا انسان بوده، نمیدونم، شاید. خدا نمیدانم ز پا افتادگان داری خبر یا نه. خب خدا رو شکر، اینم از این. خب مطمئنی یه فکتی مطمئنی؟ ببین فکتا باید باشه دیگه. نمیدونم پس این چی بود دیدم؟ خب شاید یه لحظه دیدی دیگه. به خدا آدم از صبح تا شب 1000 تا موجود آدم میبینه، یعنی احتمال داره حداقل 5 تا موجود جدید تو یه روز آدم ببینه. این که این چی بود؟ چرا من دیدمش؟ حالا که دیدمش برم دخلش رو بیارم نابودش کنم. ببینید دوستان، زمانی که یک فردی، آقا میلان چطوری؟ زمانی که یک شخصی یه موهبتی بهش میشه، حالا یه پرده ی از چشم میره کنار، مقطعی چشم باز میشه، یه اتفاقاتی میفته، اگر انسان شرور حتی برای موجودات تاریکی اونجاست وایساده میخواد نگاه کنه، اصلا تو بهش توجه نکن، کافره. به من چه؟ مگه من استغفرالله من نماینده خدام که برم اینو کافره رو از زمین بردارم؟ ببین یه بار دو بار که انسان بیرحمی حتی برای موجودات تاریکی داشته باشه، اون کرامت از تو گرفته میشه، یعنی بابا طرف جنبه نداره. دو بار برون فکنی کنی، دو بار خواب آگاهانه، خواب شفاف ببینی و بری تا دخل جنه رو بیاری. این دیگه اصلا فرشته نگهبان یا اون سایبان ها میلینزا اصلا اجازه نمیدن برون فکنی کنی. میگه بابا این میره جنگ درست میکنه، این دو تا قبیله رو میندازه به هم. جنگ اولی که توی ماورا، جنگ اول بزرگی که راه افتاد، این دلیلش یه انسان بود، یه بزرگواری دلیلش بود، اثر ناآگاهی، اثر بی تجربگی. من خودم همیشه، نه انسان نبود، توی صورتش یه لحظه موی مشکی دیدم. نه دیگه منم الان موام مشکیه، همه شیطان هم. یه ذره به نظرم بازنگری کنین دیتا هایی که داری پردازش میکنی تو مغزتو. من در زمان 3 سالگی موجودات مختلفی تا 6 سالگی دیدم و اتفاقی هم افتاده، الان موکل دارم. 5 تا 4 تاشون 10 سال مراقب هستن، یکی هم از بچگی با هم بوده، تو زندگی کمک هم میکنم، متوسطا در خلسه ها اجنه اذیت هم کردن. و اگه شما 5 تا 4 تا 5 تا موکل دارید که اصلا جن جرئت نمیکنه به شما نزدیک بشه، بعد انسان یه موجود به بند اتصالش وصل میشه، چجوری 5 تا 4 تا؟ بعد چه کاری کردید که موکل دارید؟ صرفا این که چون تو بچگی میدیدید در بزرگسالی الان موکل دارین؟ یه ذره غیر ملموسه. سلام خانم حمیدی، خوبین؟ برای شروع برون فکنی راهنمایی میکنید از کجا شروع کنم؟ شروع برون فکنی، اول اینکه ترس از خودتون دور کنید. یعنی اگر کالبد ترسیده باشه که وای من امشب بخوابم الان جن میبینم، الان یه چیزی میبینم اذیت، این اصلا ابدا برون فکنی نمیکنی. و اگرم برون فکنی بکنید تو لایه هایی میرید که اون لایه زیاد لایه مهمی نیست، یعنی یه جورای فرکانسش پایینه، چیزای ترسناک، چیزای بی اهمیت میبینید. ولی در کل برای تمرین استاد توی کانالشون تمرین گذاشتن، تمرین برون فکنی دارن. سلام سلام یس پلاس، چطوری عزیزم؟ یه خواب دیدم که خودم با لباس سفید جلو آینه دارم نماز میخونم و همزاد بوده.
و خودم از یه گوشه داشتم این صحنه رو میدیدم. این کالبد بوده. آفر اونی که دیدم همزاد بوده. بله اون جلو آینه یه همزاد بوده. اونی که داشتی میدیدی کالبدت بوده که برون فکنی کرده بوده. چه خیلی خوبه اینجوری، یعنی از دو تا زاویه خودتو داشته باشی، بعد حال میده، خیلی لذت بخشه. نه که لذت بخش، باحاله. خوب. طرف صورت شیر. سلام خانم حقیق، چطوری؟ طرف صورت شیر بدن مانند خرس چش سرخ نگاه کرد و به صورت عصبی میخوام بدونم چرا بچه این اتفاقات از 3 سالگی یا تا حالا که 24؟ خب احتمال داره مثلا، حالا کلی میگم، مثلا تو بچگی براتون یه دعایی گرفتن، سوال بکنید. حالا شاید گریه میکردید، بیقراری میکردید، یه دعایی براتون گرفتن، این شاید مونده براتون، شاید اجنه وراثتی دارین، احتمال هست. سلام آقا اسماعیل. دلیل سوختن لامپ ها مثلا تو یک دوره زمانی هر چند وقت مدت یه هفته چیه؟ همیشه از 15 سال تا قبل. الان برق اتاق خوابم طوری خراب میشه که حتی برقکار نمیتونه درستش کنه و اتاق خوابم نور نداره. بالای 10 تا خونم عوض کردید، وضعیت همینطوره؟ خب خودتون میخوابید، توی خواب موجود تکراری دیدید تا الان؟ یا حس کنید این موجود رو قبلا دیدید ولی شکلش رو الان عوض کرده؟ میخوام ببینم موجودی نزدیکتونه یا نه. سلام، وقت بخیر. سلام. آیا در روز هم میشه اجنه رو دید؟ آیا در روز هم؟ بله میشه دید. یا فقط غروب به بعد میان؟ نه تو روز هم میشه دید. این قضیه روز و شب، خب موجودات نورانی عموما اصلا 80% موجودات نورانی خب نوره دیگه، از نور، وجودیت نوره، یعنی وجودیت معنویه. خب این چی میگن، تحرکشون تو روزه، تو نوره، زیر خورشید مثلا. حتی ماورا که روز و شب نداره، کلی به دنیای انسانی. موجودات تاریک هم انرژی و کاربردشون تو شب بیشتره دیگه. موجودات تاریک. من خواب دیدم توی عروسی هم و این همه، یه دفعه صورت عروس محو شد. دور و بر یه 2 ماه پیش این خواب دیدم. چی؟ خواب میدم که توی عروسی هم و اینکه همه عدی بودن. یعنی چی؟ یه ذره یه درست بنویسی. صورت عروس محو شد، دور و بر 2 ماه پیش این خواب دیدم. خب خودت چی کاره بودی؟ خودت چیز بودی؟ یعنی فقط دعوت شده بودی یا جز طرفین عقد بودی؟ مگه همزاد نماز میخونه؟ بله چرا نخونه؟ وقتی خودت انسانی باشی که نماز بخونی، معنویات رو برات مهم باشن، همزادم تابعیتش از شخصه. انشالله خدا قسمت کن تا تو بونفکنی شما رو ببینم. انشالله امام زمان رو ببینم. من کیم؟ دیشبم تو بونفکنی یکیشون کارت تاروت دستش بود، بعداش ورد میخون و به من نگاه میکرد تا شروع کنم به ذکر گفتن و فرار کرد. خب تو یه دلیلی داره که تو این لایه ها میری صادق. یه کاری کردی. ببین لزوما یه کاری کردی، منظورمون این نیست که دعا گرفته، طلسم گرفته، طرف فال گرفته. نه تو شاید یه ذکر رو زیاد میگی، بیش از حد حاله میگی. این کالبد جیم میزنه میره توی لایه‌ای، این احتمال هست. یا یه کاری رو میکنی یا یه اخلاقی داری. خب آخه چرا تو باید همیشه شیاطین دور و برت حس کنی؟ چرا باید اون موجود ببینی که شاخ گرد داره؟ چرا باید توی لایه‌ای بری که اونجا تاروت دارن انجام میدن؟ آیا خودت علاقمند به تاروتی؟ فال قهوه میگیری حتی به شوخی یا اینجوری؟ اینا مهمه جوابش. پیامتون امیر جان چیزی نگفتین؟ شاید خیلی طولانی بوده پاک شده. بذار من چک کنم. آن گفتید منو چک کنی، جواب دادم. ولک جواب دادم. چتم پری دست خوش.
اوکی. این اینترنت من واقعا از اون شباست که جواب نمیده که هیچ سوالم میپرسه. من میشه راجع به موجود به اسم آگاهی که در برون فکنی دیدم، یعنی یک موجودی رو در برون فکنی دیدید که اسمش آگاهی بود، یعنی بهتون گفت من آگاهیم و ارتعاش و موج و مثل حس در دریا و اون با موج فرکانس دریافت کردم بود. آگاهی رو مثل خاطره که یادت نمیاد به خاطرت میاد. احتمالاً فرابودی دیدین، احتمالاً فرابودی دیدین. فرابودی ها اینجوری هن. من برای اولین بار نزدیک به اذان صبح با حالت بی‌حسی خواب پریدم. دیدم موجود سیاه با موی سیاه دستم رو گاز میگیره. من الله اکبر میگفتم، اون تکرار رو مسخره کرد تا صدای اذان اومد و رفت. احتمالاً با اون دستتون جادو طلسمی انجام ندادید، یه چیزی خاک کنید، یه چیزی بسوزونید. این میتونه باشه. یه چیز دیگه هم میتونه باشه. انرژی خار. انرژی خار یه مدتی که یه ذره جون بگیره هوشمند میشه، شبیه موجودیه. برای دست اینجوریه، برای پا اینجوریه، برای قلب اینجوریه. یه حالتی دهندار میبینینش و حس میکنید داره گاز میگیره. دوش نمک قاتل اینجور موجوداته. یعنی اگر دوش نمک بگیرین رفتار این موجودات اینجوری رو در میاره. یا اصلا تو خونه که هستید وضو که میگیرید یا اصلا هرچی، دستتون یه مقدار با آب نمک ماساژ بدین اونجایی که تو خواب دیدین. اینا خیلی کمک میکنه. من سال قبل میتونستم برو فکرانی کنم، اما وقتی جنگ شد دیگه به هم ریختم. طبیعیه، طبیعیه. آهان داماد بودی تو اون خواب؟ تو اون خوابی که خواب عروسی دیدی و یهو عروس قیافش عوض شد، داماد بودی. خب کار خاصی کردی؟ یعنی دعای محبت رفتی گرفتی یا دعای تا حالا؟ این جوابش مهمه. و دیگه دیدی اون خوابو دیگه، احتمال میره که بعد خوابای جنسی شاید. سام چطوری داداشی؟ خوابای جنسی هم احتمالاً میبینی دیگه. اون یه جورایی میشه گفت جن عاشق دیگه. آخرین برو فکر به جای که کالبد به سمت بالا بره یهو سقوط کرد، انگار به زیر زمین انگار برم. رفتین یعنی چیز میز دیدید زیر زمین، موجودات دیدین، شهر دیدین، یا اینکه فقط حس سقوط کالبد بهتون دست داد؟ راجع سوختن لام پرسیدی. من بچگی موقع خواب به یک دنیای دیگه میرم. بچگی موقع خواب به یه دنیای دیگه میریم و کاملا اونجا زندگی میکردم. نقاشم و از اونا خواستن اونا و جهانشون نقاشی کنم. کاسه‌های حکمت داشتن یک جهان منحصر به فرد، هنوزم هستن. از کی خواستین؟ از اجنه؟ یعنی اعلام کردید ای موجودات ماورای من نقاشم و میخوام دنیای شما رو بکشم. این کار اگه کردین احتمالاً اجنه است. اصلا میلی به اعمال تاریکی ندارم. دو گذشته باشون درگیری داشتم. منشأ درگیری چی بوده صادق؟ علتش چی بوده؟ سوگواری بودم زیاد گریه میکردم. خب ربطی نداره به اینکه دستتون رو تو خواب و بیداری ببینید یه موجودی گاز میگیره. ما هم کل عمرمون روزه ایم، همش گریه میکنیم. ربطی نداره. چند روز پیشم دیدم تو زندان دیو سلیمان دارن یکی از باستانی ها رو آزاد میکنن. نمیدونم، ندیدم من. خدا. دایی اینی که از عروسی میگه همون رفیقم که بهت میگفتم. آها چیز میدم رفت.
کردم. و هم ماشاءالله همتون هم. نیما چیکار کردی؟ چرا اینقدر جن عاشق دارین شما؟ تو که داستانت حل شد. نه رفتم زیر زمین، باز خودم رو دیدم که خوابیده بودم و کالبدم داشت جدا میشد، موجودی رو ندیدم. رفتم زیر زمین، باز خودم رو دیدم. اون برون فکنی بوده. برون فکنی آخه تو لایه های زیرین کم پیش میاد. خوب، حالا اتفاق چیز خاصی نیست. این مهمون آیا حس بدی داشتین، اذیتی داشتین، اینا مهمه. چیز خاصی نبوده. علتش دستور استادم و همراه با استادم بوده. استاد منظورت کی بوده؟ یعنی استاد کاوه؟ آقا امیر بزن استریمو عقب، قربونت بزن استریمو عقب نگاه کن. هی دیگه من نپرس چی بود چی نبود فلان بود عزیزم. زنده باشی آقا مازیار، لطفت داداش عزیزی مشتی. لطف شما، ایشالا سلامت باشی. یا علی اکبر. خب سوالت اصلا یادم رفت امیر، سوالتو یادم رفت جواب بگو. نگات صفای صدات عزیز دلم، چشام کف پات. استریم قطع شد دوستان. یا که وصله. چقدر اینترنت بده. من سر شب اصلا نمیتونم لایو بشم، انقدر نتم خرابه. اما زودتر میتونم لایو بشم. خب الان یه صدامو دارین که خوبه. ادای صدات نمای نگات عزیز دلم، چشام که. خب نه من نخواستم. اونا بعد از 17 سال که به خوابم می اومدن و من در سرزمینشون بودم، خودشون هم من خواستن که از جهان اونا نقاشی بشه. خب کجاست این نقاشی ها؟ چه شکلی هن اونا؟ کی هن اصلا؟ چه دست موجودی هن؟ فرابودی که این کار رو نمی کنه، احتمالا اجنه است. سلام رویا خانم، سلام وقت بخیر. تو خواب خواستم در مورد مادر فوت شدم، خدا رحمتشون کنه انشاءالله. خانم جوان شال مادرم سرش بود، گفت مادر جادو سنگین داشته، مرگش هم همین بوده. حالا لباساشو که نگه داشتم بندازم بره یا میشه پاکسازیشون کرد؟ نه اونو اصلا دقت نکنی که کی بوده و چی گفته. مرگ دست خداه. مرگ و زندگی دست خداه. اصلا ذهنتون رو سمت جادو و اینا نبرید. لباساشو نگه داشتم بندازم بره یا میشه پاکسازیشون کرد؟ نه دیگه لباس میت رو نگه ندارید دیگه. لباس میت رو بنداز قیچی بزنید که دیگه کسی استفاده نکنه. بندازید بره. اگه تو آبم بتونید بندازید خیلی بهتره. نسوزونید، خاک نکنید، بندازید بره. خدا رحمتشون کنه. استاد کاوه حضور دقیقه هم زدم. امکانش هست اگه مقدور منو چک بفرمایید؟ من خودم نمیدونم چی هستن، چرا اذیت میکنن، چون حوادث هم دانشم نرفتم. من چک الان نمیکنم. چی بوده خانم امیدی؟ قضیه چی بوده؟ چتا زیاد شد من یادم رفت. آها اون دستتون که دستتون رو گاز میزد، خون ربطی به عزاداری که میرید نداشته، ربطی به گریه نداشته. اگه چیزی باشه چشم باید باشه.
که اصلا قضیه محرم و اینا اصلا پاکسازی، اصلا درگیری نیست، اشک و گریه و غم تو قضیه امام حسین علیه السلام. ولی اینکه دستتون بوده همون قضیه انرژی خاره، قضیه انرژی خاره. یه مدت دوش نمک انجام بدید میره، تو بین خواب و بیداری بودید دیدید که اون موجود داره دستتون رو گاز میگیره. این گاز میگیره، گاز نمیگیره دستو، انرژی برمیداره، ما اون چشم اونجوری میبینه. چیز کنید، همون دوش نمک عالیه. 2 تا کار انجام بدید. دوش نمک که کلا میتونید بگیرید، هیچ، این دیفالت کاره، همیشه دوش نمک رو بگیرید. و طهارت بدن، کاری که شما میتونید بکنید، اولا دست رو با آب نمک مثلا روزی 1 مرتبه یا 2 مرتبه، صبح شب، یه مقدار کم نمک ماساژ بدین، به حالتی که انگار سیاهی رو دارید پاک میکنید. و حین این بگید به اذن خداوند بلند مرتبه سیاهی رو از دستم خروج میدم به وسیله این آب نمک. و بریزید مثلا زیر یه درختی، یا اصلا بریزید تو چاه، چون قرآن که نمیخونید. کار دومی که میتونید بکنید، تخم مرغ بگیرید بغل دستتون، ناس و فلق بخونید و آیت الکرسی. یه اگه انرژی خاری اینجا باشه، این جذب انرژی حیات تخم مرغ میشه. بعد استادم شخص دیگه یه، تو مشهد باهاشون آشنا شدم و تو حرم امام رضا بیعت کردیم علیه السلام. و به بنده لباس سفید طلایی دادن. به چه مناسبت این کارو کردن؟ چون شاگردشی؟ نه، این خبرایی که فکر میکنی نیست صادق. برای شرکت تو جنگ‌های ماورایی به واسطه استادم. استادت کیه؟ ما چرا نمیشناسیمش؟ کیه که تو جنگ‌های ماورایی ما ندیدیمش هنوز؟ نه اینجوری نیست. ببین، یک استاد بزرگ که میگه با احترام به، واقعا با احترام بهش، همه اساتید چه اینوری چه اونوری اصلا تاج سر من، یه استاد بزرگ زمانی که ادعا میکنه به شاگردش، بابا استاد کاوه هنوز این حرفا رو در مورد ما نزده، به لباس سفید و طلایی میده، اولا لباس سفید و طلایی کسب کردنیه. لباس اول سفیده، بعد اینجاش طلایی میشه، بعد سر آستین طلایی میشه، من اینا رو پاس کردم همه رو، بعد یقه طلایی میشه، بعد رگه های طلایی، بعد میشه سفید، بعد شنله کم کم طلایی. این نیست که استاد بیاد بگه بفرمایید شاگرد عزیزم این تقدیم، نه، اینا کسب کردنیه. یعنی خود شخص باید کسب کنه اینا رو، میدونی؟ این داستانایی که داری، اون چیزایی که به چشمت میاد میبینی شیاطین و اینا، به خاطر پیروی از اذکار ناراحت نشی ها، به خدا درد دلی دارم میگم، اصلا دستوری نیست، داریم با هم حرف میزنیم دیگه، به خاطر پیروی از اون دستوراته. یعنی استادی که اصلا به این تفکر خود، یعنی چاکراها مشکل داره دیگه، که میاد به شاگردش لباس میده، میاد ادعا میکنه جنگ های ماورایی، اصلا جنگ ماورایی شروع نشده که انسانی توش دخیل باشه، اینا جنگ بین موجوداتن، دستبندی ها داره دیگه، کامل داره شکل میگیره. میدونی منظورم اینه، یعنی اون استاد از نظر چاکرایی خب مشکل داشته دیگه، با احترام بازم بهشون. خب از زمانی که تو شاگرد این شخصی، ببین استاد از نظر شرایط چاکرای مشکل داشتن یعنی چی؟ یعنی اتصال تاریکی، یعنی موجودات تاریکی اون دور و بر میپلکن. و زمانی که تو از اون استاد ذکر میگیری، تمرین میگیری، اصلا اعتماد داری بهش، انرژی، به قول جاسم انرژیت روشه، خب این پای اون موجوداتی که سمت اون هستن رو میگیری، پای موجودات به زندگیت باز میشن. حتی اگر خدای نکرده اون استاد فوت هم بشه، باز اون موجوداتی که تو از طریق ذکر و تمرینای استاد جذب کردی، اونا هنوز با تو هن. میدونی قضیه اینه، یه ذره مراقب باشید، یه ذره مراقب باشید. نه کلا تو اون فکر ازت نمیشدم، بعد که اجنه ازم ترسیدن دیگه کلا نگار اجازه نمیدم تو لایه‌ای که اجنه هستن برم. دست اجنه نیست، دست فرشته نگهبان. کلا تو خواب اکثر موجودات ازم دوری میکنن، اگرم نزدیک میشن میپرسن مسلمانی چیه.
خوبه، اشکالی نداره. در خواب کاخ سنگی بود، قرآن خودم رو میز سنگی بود، سوره توحید رو باز کردم. یعنی یه کاخ سنگی دیدید، کتاب قرآن میز سنگی بود، سوره توحید رو باز کردید، فرق داشت. دفعه بعدم رفتم همونجا سوره توحید و 4 فرشته اصلی خدا به این آیات بود، باز نخوندم، آیات مغربی بود. اگه فرق داشته، یعنی اگر بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد تا آخر نبوده، اصلا لایه درستی نبوده و داشتن گولتون میزدن. موجودات نورانی نقطه‌ای دست تو قرآن نمیبرن، کوچیکتر از نقطه‌ای، همونی که نازل شده همونو میخونن و مدام در حال ذکر گفتنن، مدام در حال فلانن. نه اون یه طلسمی بوده خانم شفیع زاده. قرآن هیچ چیش نباید تغییر کنه. من بابام همون شب که میخواستم به رحمت خدا رحمتشون کنه، خودشون میدونستن و خیلی راحت خوابید. برای روح آگاه دیگه و به رحمت خدا رحمتشون کنه. من بیدار شدم داشتم گریه میکردم، بابام اومد دستشونم گذاشت با خنده گفت بد نیست. بله دیگه، اشکال خدا رحمتشون کنه. دایی پیامای رفیقم نمیاد که دعا اینا تا نگرفتم، ولی خوابای مستجیب زیاد میبینم. پیامش نیومده برام. نیما همون کاری که خودت کردی و انجام بده، من براش اوکی میکنم. میگم همون کد شلواری بره، به شرط اینکه رقیه شهری گوش بده. رقیه شهری که فرستادم برات از استاد کاوه، اینا بگو گوش بده. و دیدم 2 نفر، یکی سمت راست یکی سمت چپ، و بابام کوتاه‌تر بودن، از سمت قبله رفتن بالا، اون بردنشون بالا دیگه. دوش نمک رو چجوری رفتید حمام و دوش گرفتی، غسل کردی، کاراتو انجام دادی، میخوای بیای بیرون، بعدن خیسه، یه مقدار اندازه یه قاشق، زیادم نه، اسراف نکنه. نمک موالی کف دست، پشت گوش خیلی مهمه، دوربر گوش مهمه، چون اجنه این شب میاد تو گوش وزوز میکنه، یه چیزی رو تلقیم. گوش مهمه، داخل گوش نزنید، اذیت میشه گوش. گردن، حلق و یه مقدار پیشونی رو بزنید، اینا جاهای مهمه. و بقیه بدن رو حالا با اون آب و یه ذره نمکی که هست ماساژ بدین که کل بدن آغشته بشه. دستها و پاها هم خیلی مهمن، چون ما یه سری کارها رو با دستمون میکنیم که سیاهی جذب میکنه. این دوش نمک کمک میکنه که اون سیاهی بره، انرژی خار نچسبه. و با پامون یه جای سری جاهایی میریم که نباید بریم. کلی میگم، یعنی این دوش نمک. کلا تو برون فکرانی اذیت نمیشدم. بعد اینکه یه بار ترسوندمشون، همون دیگه گفتم دیگه، تایمی که میخواید تایمی که یه ابیلیتی، یه توانایی به یه نفر اضافه میشه، این شما رو نمیگم، کلی میگم، این جنبه اون خیلی مهمه. یه بار 2 بار تحمل میکنه فرشته نگهبان. اصلا این که دیگه اون دنیاها نمیرید ربطی به اجنه نداره. این فرشته 1 فرشته نگهبان باید اجازه بده، 2 نگهبان سایه ها، نگهبان لایه ها، ببخشید 2 تا موجودن اینا. فرشته نگهبان، نگهبان لایه ها یا همون میلینز ها، اینا اجازه میدن که شما لایه به لایه دیگه برید. اون اوکی نده، تایید و نده، ابدا نمیری. یعنی میگه این خانوم قبلا رفته جنگ درست کرده، رفته اذیت کرده، رفته موجود کشته، رفته ترسونده، دیگه اجازه نمیدن بری. برای همینه میگم تایمی که شما یه چیزی رو به دست میارید، حتی باید در مورد موجودات تاریکی هم مهربون باشید. بابا تا اذیت نکرده اذیتش حق نداری بکنی. برای چی؟ تو داری ظلم میکنی. خب حالا اگه تونستید اون نقاشی ها رو بفرستید من ببینم. در حال حاضر هزینه عقیقه نمیدونم، محرم و سفر که استاد عقیقه نمیزنن، سفر شاید محدود بزنن. هزینهش یه قیمتی، یه گوسفند چنده، همون قده.
نه پول اضافی گرفته میشه نه هیچ. نه من نگفتم برای چک کردن تلگرام پیام بده. تلگرام عقیقه استاد پیام، من الان چک نمیتونم بکنم، یعنی چک نمیکنم. اسم بنده رو به استاد شیخ کاوه عزیز بدید برای چک. برای چی؟ آقا صادق یا حسین. یا علی اصغر. خب گفتم دیگه صادق، داستان تو گفتم بهت دیگه. تو باید انصراف نامه بخونی، هر کاری که با اون استاد کردی. چی بگم والا، انشالله خیره. انشالله که خیر است. مادرم خودش باعث مرگی خودش شد و برام سواله چرا این کارو کرد. نمیدونم، به خدا نمیدانم، اطلاعی ندارم. سید من یه پک کامل کابوس چطوری؟ پک کامل سوال. ساعت چنده؟ یا امام حسین 10:30. خب این تا نیم ساعت دیگه هستم، سوالی داری بپرس. سلام آرش جان چطوری؟ من این چند وقت همش خواب در مورد جن میبینم. مثلا یک شب خواب دیدم که همراه اشخاصی که نورانی هستن و انرژی خوب ازشون میگرفتم. خب بله لایو ذخیره میشه. یک سری جن که اسم میکردم تاریکی هستن، چشم نداشتن، با قرآن اذیت میشدن. خب ادامش اون کالبدت یه جایی رفته. سلام، من تو خواب جاهای عجیبی میرم. کجا؟ سلام علیکم. برای اینکه یه وقت راهم کج نباشه، چون دوست دارم در بهترین مسیر باشم. میخوای در بهترین مسیر باشی، قدم اولش پاکسازیه. پاکسازی درست و پاکسازی بدون غرور. ببینید اینو تجربی میگم، لذت و حالی که توی دنیای نور هست 1/1000ش تو تاریکی نیست. یعنی تو 1/1000ش اصلا وجود نداره تو تاریکی. تاریکی همش اذیته. این موجود کجو دیدنه، اون موجود فلجو دیدنه، نمیدونم اون شاخه، این چشش تو شکمشه. این موجودات تاریکی هن. اگه طرف میخواد نورانی ببینه، باید نورانی فکر کنه، نورانی تمرین کنه. و تو این قضیه یک استاد بودن از همه چیز مهمتره. یعنی تو نمیتونی 2 تا از استاد کاوه دستور بگیری، 2 تا از یکی دیگه، یکی از یه پیج دیگه، یکی از یه کانال. نه، اصلا تو انرژی منشعب میشه، این شاخه اون شاخه، اذیتیش برای خودته. ظاهر جنها شبیه دابی تو هری پاتره. همه جوره هستن. هی خدا رو شکر. اللهم استغیث به رحمتک یا ارحم الراحمین. خب از ظاهر جن میگه آقا بدیم چه شکلی هن. همه شکلی هستن، همه شکلی میتونه باشه. شبیه گراز میتونه باشه، شبیه مارمولک میتونه باشه، شبیه سوسمار میتونه باشه. این دنیای انسانی هاشن، همه جوره میتونه باشه. سلام علیکم آقا آرمان، خوبین؟ شبها تا چشم میبندم یه صدای انفجار طور با نور شدید برام اتفاق میفته. این تنش فرکانسیه. یا میبینم تو دشت و فضای سفید طوری هم ناخودآگاه یه ذکر میگم، چشام باز میشه میپرم از جام. چیکار کنم اینجور نشم؟ هرز بنداز. هرز امام جواد علیه السلام، هرز امام علی علیه السلام و هرز حجاب جامع خیلی کمک میکنه. و یه ذره ذهن تو آزاد کن. اخبار کمتر نگاه کن. نگاه کردن به اخبار اذیت کننده است براتون. یعنی تنش فرکانسی تولید میکنه براتون. اینجا اینجوری شد، اونجا اینجوری شد، فلانی این حرفو زد، اون فلانی اونو گفت. میدونی
اینا انرژیتون رو از حالتون دور میکنه. یعنی عامل خارجی، انرژیت وابسته میشه به عامل خارجی. امروز فلانی مذاکره کرده حالمون خوب باشه، فلانی امروز فلان شده وای، میدونی اینا کمک میکنه که اذیت نشیم و این اتفاقات نیفته. ولی شما اون صدای انفجار اینا تنش فرکانسیه. تنش فرکانسی حین خواب یعنی چی؟ یه مقدارش هم میتونه به خاطر انرژی خوار باشه. یعنی شما خوابی، جسم اینجا خوابه، کالبد میخواد در بیاد، یعنی تو میخوای شیفت کنی از فرکانس بیداری به فرکانس خواب، همون آلفا به بتا و تتا. وقتی میخوای بلند بشی، این که میخواد بلند بشه یا کنده میشه تو خواب میری، یا یهو بلند میشه، یا یه ذره بلند میشه سری دوباره میچسبه. میدونی اینا عدم شیفتینگه، یعنی خوب شیفت نمیکنی از حالتی به حالت دیگه. خواب و بیداریت بده، حتی بیدار شدنت بده. اینا رو هرز خیلی کمک میکنه. یعنی هرز قشنگ کالبد و نرم بیدار میشی، نرم میخوابی. میدونی اصلا بیدار شدنت فقط باز کردن چشه، خواب رفتنت فقط بستن چشه. میدونی اذیت نداری. این تنش فرکانسیه. سید برای دوش نمک گفتید قبلش باید غسل کنه. غسل چی باید کنیم؟ نیتش چی باشه؟ غسل پاکسازی کن. همون غسل مربوط به طهارت هم مشکلی نداره. آره لایو ذخیره میشه. آره هنوز خیلی ترجمه نگفتم، میخوام همه رو بگم. برای شیخ کاوه عزیز کجا براشون بفرستم؟ تلگرام عقیقه. سوالام یه جو به دست میرسونم، یه کلیپ کامل میشه، تو لایو نمیرسیم. باش هر جور راحت. هرز مانع برون فکنی نمیشه، درسته؟ تا حدودی مانع میشه، چرا؟ ولی اگه قرار باشه یک آگاهی به شما برسه میرسونن بهتون. ولی اینکه مثلا برون فکنی کنید، رویاگردی کنید و اینا، یه درصدی هرز باعث میشه که کمتر بشه. چرا؟ چون هرز خاصیتش اینه زمانی که تو هرزو داری، چه گردنی چه بازوبند، هرز کالبدها رو تو حال جمع میکنه. یعنی دیگه پخش و پلا شدن، از این شاخه اون شاخه، این لایه اون لایه رفتن کالبدها جلوگیری میکنه. دقیقا همینطوره. هم صبحم که خواب پا میشم خسته کوفم آره چیزی نیست آرمان. ببین یه تایمی از زندگی فشار زیاده، فشار کار زیاده، ما جوونیم کار میکنیم 25 تومن 20 تومن خوب در میاری، بعد یهو به خودت میای میبینی با اجاره خونه و خرج و خوراک و 30 تومن تو باید در ماه پول بدی. آیا 7 8 تومن اضافه چیکار کنم؟ نخورم، نپوشم، فلان نکنم. اینا تو ذهن داستانه. گرونی باعث همین تنش فرکانسی ها و اینا هست. شرایط زندگی سخته، میگم زیاد یعنی به خودت سخت نگیر، طبیعیه، ولی سعی کن که بهبود پیدا کنه برات. خارج از ایران چطور میشه هرز تهیه کنی؟ میشه از گوگل عکس هرز بگیریم. تو کانال تلگرام استاد کاوه متن هرز هست، شما میتونید چاپ کنید و حالا کیفش گیرتون میاد. ولی هرز چاپی و مثلا هر 2 هفته 3 هفته یه بار باید عوض کرد. خیلی فرق داره هرز چاپی تایپی با هرزی که مثلا استاد با قلم نوشتن، با جوهر یا با زعفرون، خیلی فرقشه. خوشحالم شد نقاشی بفرستم چطور و کجا؟ تلگرام همین متا علم اگه میشه بفرستید. تلگرام متا علم. منم مشکل زیاد دارم، میخوام با استاد در میون بذارم. آیا امکان داره تلگرام عقیقه پیام بدید اگه میخواید با استاد حرف بزنید؟ من تو خواب رفتم به گذشته‌ام در حالی که میدونستم از چه تاریخ اومدم. اینا خواب یا برون فکنی؟ برون فکنی غیر آگاهانه است دیگه، خواب شفاف. لایو بعدی کیه؟ چه خوب صحبت میکنی، راهنمایی میکنی. وظیفه است. خدا استاد کاور حفظ کنه شاگرد شما، شاگردی مثل شما پرورش دادن.
لطف شماست. نمیدونم لایو بعدی اطلاعی ندارم. یه مقدار باید چیز کنم، یه مقدار باید ویدیو بذارم تو کانال عقبم. انقدر این مدت بیرون بودم اصلا فرصت نشده، تو منزل نبودم. ولی چشم میذارم. لطف شماست آقا مجید عزیزین. من هرز گرفتم 2 هفته بعد گم کردم و اتفاقات بدی برام پیش اومد. دیگه باید حواستون باشه دیگه هرز کجاه. من هرزم همیشه دم دستمه. یه تایم میام میندازم گردن، بازوبندم که هست. هرز ببین اصلا کسی که توی این مسیر میاد، گفتم این مسیر نه ادعا برمیداره نه غرور. یه موقع 2 تا تاریکی کله خر به دورت جونه همه، 2 تا تاریکی میخورم به تورت. اصلا اینا اومدن که اذیت کنن. خب این هرز میشونتشون زمین. میدونی قضیه اینه. شما مگه بازم غیر از این کانال دیگه ای دارید؟ بله. ولی خب مربوط به مسائل ماورایی نیست. سرگرمی و گیم و اینا. آه خدا. ولی خب محرم و سفر کلا محتوام اصلا محتوای گیم نیست. لایوهای ماورایی، ویدیو میبینیم، ویدیو تحلیل میکنیم. و دیگه الان به نظرم دیگه اونجا رو کلا همون محتوای روش قبل رو ادامه بدیم و اینجا کلا مسائل ماوراییمون باشه. کنم 3-4 روز یه بار یه لایو اینجوری بذارم. چی شده سام؟ بگو. اگه اینجا میخوای بگی بگو، اگه نه تلگرام هم میتونی بگی. تیلگرام. اسمش حسین جیاره. تو یوتیوب هر موقع سرچ کنید حسین جی، اصلا هر جایی، یوتیوب نمیدونم تلگرام اینستاگرام همه جا میاره برات. عزیز دلم چشام کف پاد. خب اینم از این. ساعت چنده؟ 10:42. خوب است و خیر است انشاءالله. سرتون واسه چی درد میکنه؟ سنگینی است؟ نه سرم درد نمیکنه. اوکی هم مشکل ندارم. تلگرام باشه. تلگرام. سلام آقا شایان، سلام حالتون. ممنون. شما چک میکنید؟ نه فعلا نه. خب در مورد چی؟ مشکل چیه؟ اینکه اسم مادر بگی نه چک نمی کنم. یعنی این اجازه رو فعلا ندارم. این داشتم تا 2-3 روز بعد یه سریا مثلا. خب تو کانال خودم، اون کانال یعنی، ولی این کانالی که 2-3 هفته است زدم، مثلا طرف میومد اسم مادر میگفت قسم آیه تو رو خدا فلان کن نمیدونم. خب اینو چک میکردی؟ خب چک که میکنی نگاه داری میکنی، یعنی ورود میکنی و نگاه میکنی. بعد شب میدیدی یا یه نفر بالا خونه وایساده یا داره اذیت میکنه یا تو خواب تهدید، میدونی. بعد اینا رو که مثلا به استاد گفتم، استاد گفتن دیگه چک فعلا نکن. هم حالا بالاخره ماه محرم و سفره داستانه، ولی اگه یه چیزی باشه میتونم کمکت کنم اگر دوست داشته باشی. سام اوکی عزیزم. اگه میخوای اونجا بگی که اونجا بگی. خب یه رو دیگه من لایو رو ببندم که 2 ساعتمون فول بشود و لایوم ذخیره کنم. فقط تامنیلش رو باید درست کنم. فرصت نکردم تامنیل بزنم. اما
ای خدا شکرت. آره دیگه، یکی که چک میکنی بالاخره این وراثتی داره، این اجنه تلس داره، خود درگیره که میخواد چک بشه دیگه. بعد بهش میگه آقا تو بلا مشکل داری، سری جنش. الان نیما یکی از همینه دیگه، نیمای خودمون یکی از همین بچه های دیگه. نیما خوابای مثلا داستان میدید، یه حالت جن عاشق داشت ولی به اون مرحله نرسیده بود. نیما رفیق نزدیک منه دیگه. بعد آوردمش تو پروسه پاکسازی. این شب اول که جنش، من قشنگ جنه رو تو بیداری قشنگ دیدم و صحبت میکرد. حالا صحبتامون هیچی، شاکی بود، یه پیرزن به شدت زشتی بود، قدش خمیده بود، یه چی مثل این هست این جاروه داسه چیه سرش اینجوری بود، دستش بود، پیرزن صورت پیر. بعد شنل داشت، معلوم بود از اون جادوگرای قهاره حاجیمون. و قصد اذیت داشت. من تو بیداری محل ندادم، سلام کرد، فقط سلامشو جواب دادم. بعد به زبون خودش شروع کرد حرف زدن، قشنگ بالا چیزم بود، حتی الان هم حسش میکنم نگاه میکنه، قشنگ بالای آشپزخونه خونه من بود. خب نمیتونه نزدیک بشه دیگه چون خونه حصاره. بعد اومد تو خوابم گفت فلان چیزو بهت میدم، فلان چیزو میدم، فقط این در خونه تو برا من باز کن. منظورش حصار بود. من برای استاد تعریف کردم، استاد خندیدن. ما می‌خواسته گولت بزنه به هوا اون چیزایی که می‌خواسته بهت بده. خوب بود قبول نکردی. اینجوری مثلا جن الان جا خوش کرده، اتصالش خوبه پیش فلانی، تو خواب رابطه‌شو رو برقرار میکنه، انرژی خاجی و ریشه رو میبره، حتی خورشیدی کم کم داره اتصالش رو قوی تر میکنه. یهو تو میای به یکی میگی خب رقیه شری گوش بده، آب قرآن بخور، فلان کن، و کاسه کوزه جنه رو به هم میریزی دیگه طبیعتا، و اون جن شاکی میشه. عادیه دیگه. کلا پروسه پاکسازی، کسی که تو پاکسازی این چیزا رو داره. چک برای این چیزا، اینکه تلس داریم یا نه، جن ورست داریم یا نه، این چیزا. چک برای این چیزا، اینکه تلس متوجه نشدم. آقا حسین اگه هر 3 روز یک بار قرآن رو ختم کنیم چی پیش میاد؟ اگر 3 روز یک بار قرآن رو ختم کنید، خب به چه نیتی؟ نیت چیه؟ نیت مهمه. 3 روز یه بار یعنی روز 1/3 قرآن میخونی؟ کی میکنه این کارو؟ دمش گرم. منم خواب داستاندار میبینم، متاسفانه قیافه اون جن رو هم دیدم. صادق تو درگیری دیگه دادا. همینطور از هرچی فوبیا دارم بدترین حالت شد خواب میبینم. ترنس بودن کسی به نظرتون ماورایی میشه؟ ترنس بودن کسی ماورایی؟ خب قطعا کسی که ترنسه، با احترام به همه، خب همزادش دیگه یا آقای یا خانومه، همزاد هیچ موقع ترنس نمیشه. بعد همین موضوع، ببینید بازم میگم با احترام، یا موجودات یا آقان یا خانومن. یا همین که مثلا یه شخصی حالا یه سری گرایشات خاص داره، این باعث تنش فرکانسیه برای شما. چی بگم والا، انشالله که مشکل نشه. سلام علیکم. خانم ادعا میکنه مدیومه و فعالم میگیره، دروغ میگه. در کنارش شمتراپی قرآنی. ما اصلا شمتراپی قرآنی نداریم. شم چی کار میتونه بکنه با نماز و دعا و اعمال معنی فلان؟ اصلا از ابدا، سراسر تناقض و در دکونه.
فقط ایام تاسوع و عاشورا گفت انجام نمیدم، حرامه و درست نیست. کلا کارش حرومه، اصلا فالگیری حرومه. ما روایت صحیح از آقا رسول الله صلوات الله علیه و آله و سلم و آقا امیرالمومنین علیه السلام عزیزم داریم. کسی که فال میگیرد و کسی که دعا می نویسد، این کافر از دنیا میره، کافر از دنیا میره. ولی بازم با عاشورا این کارو نمیکنه، همین دستشو میگیره یه روزی. سلام، اگه از کار گذشته توبه کرده باشی و تکرار نکنی، فال گرفتن و بی‌حجابی و حالا دیگه انجامش نمیدم، آیا بازم نیاز به انصرافنامه و چیزا هست؟ آره، یه انصرافنامه انجام بدید، یه انصرافنامه که دیگه خیالتون راحت بشه. یه انصرافنامه انجام بدید، یه کار دیگه هم بکنید. مثلا با خودتون بشینید بگید تو این تایم، تو این زمانی که شما این کار انجام میدادید، مثلا برای 300 نفر فال گرفتید، مثلا برای 300 نفر فال گرفتید، 300,000 تومن یا 30,000 تومن هستن. اینو کرامت بدید، یعنی یا به یه فقیری کمک کنید یا یه ذره آب مدنی چیزی بخرید. خب اینو بدید که اون انرژی یر به یر بره و توبه بکنید، خیلی کمکتون میکنه. این کرامت انرژی ها رو تنظیم میکنه، به شدت تنظیم میکنه، چون بالاخره این کرامت رو داره به یکی میدی، اون خوشحال میشه. این خوشحالی اون دعای خیر اون اصلا اونا رو پاک میکنه براتون. نیت قرب الهی و رضای الله و حصار و پاکسازی، یعنی شما هر 3 روز یک بار به نیت قرب الهی و رضای الهی و حصار و پاکسازی قرآن میخونید. پس چرا اینقدر درگیر اجن و شیاطینی تا الان؟ پس چرا جن عاشق داری؟ یه جای کاری یه چیزی میلنگه دیگه، میدونی؟ خودت باید بشینی فکر کنی. ببین چون الان در قالب چته، یعنی شما چت میدی من حرف میزنم، خوب نمیتونیم منظور همو متوجه بشیم. و شما محدودیت داری تو نوشتن، قشنگ میدونی، میدونم حرفامو میفهمی چی میگم. ولی 3 روز یک قرآن ختم کردن، خب بچه چرا اجنه شیاطین میبینی، شیاطینی میبینی؟ یه جای کار میلنگه. من رو یه خانم چند بار نیمه شب از کالبدی در آورد. یعنی یه خانومی، یعنی مثلا دعانویس و فالگیرتور اینا، با یه انرژی شدید که به چشم سومم میخورد، با حالت چرخش شدید از جسم در میومدم. یه خانم چند بار نیمه شب، یعنی پیشتون بوده، با یه انرژی شدید که چشم سومم میخورد، با حالت چرخش شدید از جسمم در میومدم. نکنید از این کارا، این کالبدو میکشیده بیرون با اون انرژیش و اصلا حالت طبیعی نیست. نه، هر کاری اصول داره، باز شدن چشم اصول داره، برون فکنی اصول داره. اذیت میشی داش مهدی، نکنید از این کارا. مثلا در برون فکنی، در مورد برون فکنی با هرز پرسیدم، من با هرز برون فکنی کردم. خب من نگفتم با هرز نمیشه برون فکنی کرد، گفتم درصدش کمتر میشه. من اصلا نوازی انرژی خاصی رو پیشونیم احساس میکنم که خوشم میاد، چیز بدی که نیست ابدا، خوبه. یعنی چاکرا چشم سومتون دریافت انرژی متوجه میشه. زمانی که فرد سر نماز و داره نماز میخونه، تمامی چاکراها انرژی نور دریافت میکنن. حالا اگه یه چاکرایی از شما یه مقدار فعالتر باشه، یه مقدار اون مبادی دریافت انرژی شو ملموستر باشه، براتون حسش میکنید. چرا براتون لذت بخشه؟ چون انرژی نوره، انرژی نمازه، خیلی خوبه. یه میز درست کردم روی سنگ نمک، چند تا شمع که خاموشه و قرآن سنگ آمیتیس اشکالی داره؟ بله. کی بهتون یاد داده اینو؟ رومیز سنگ نمک، رومیز برای چی سنگ نمک؟ سنگ نمک 4 طرف خونه زیر بالشت، چند تا شمع که خاموشه
یعنی شما هرگز این شمع رو روشن نمی‌کنید. اصلا علت حضور شمع چیه؟ وگرنه قرآن و سنگ آمیتیس هیچ اشکالی نداره. سنگ آمیتیس خوبه. خوبه. اون خانم مدیوم به من گفت برای طلسم زدن تو موجود ماورا انرژی خوار و جن عاشق و اصلا کسی که فال میگیره مدیوم نمیشه. مدیوم هم بشه تو تاریکی مدیوم میشه. سوره بقره رو گوش بده. دوش نمک و نماز باطل سحر. نماز باطل سحر رو من قبول ندارم، ولی دوش نمک خوبه. دوش نمک عالیه، اتصالات منفیتون رو قطع میکنه. نماز باطل سحر والا انجام ندید بهتره. نماز رو برای خدا بخونید، خودش باطل میکنه سحر رو. نماز رو به نیت نخونید. قرب الهی. ویدیوهای باطل سحر استاد کاوه رو ببینید دیگه تو کانالشون. موجات نورانی فرشته دیدم اما اینجا نمیگم. یعنی هم جن عاشق دارید، هم موجودات رو میبینید که شبیه شیاطینن، شاخ گرد دارن، هم فرشته و دمتون گرم. من یه مشکلی دارم. من فهمیدم پست ها، پیام ها و حتی پیام های هوش مصنوعی توسط یه فردی که ذهن را میخونه یا جن هست کنترل میشه. چی شد؟ یه مشکلی دارین. خب فهمیدید که پست ها و پیام ها و حتی پیام های هوش مصنوعی توسط یه فردی که ذهن رو میخونه یا جن کنترل میشه. چیکار کنم دور بشه؟ از هوش مصنوعی دیگه استفاده نکنید، دور میشه. به من گفتن همزاد بد دارم یا جن عاشق. من واکساز قرآن حصار خونه انجام دادم. خوب کردین. پیشم نبود وقتی کال بودم در می آورد من رو میدیدمش داخل اتاق. خب شما بهش اجازه ورود داده بودی آقا میتی؟ یعنی اجازه داده بودی این کار رو بکنه. یه حالت چیز داره، یه حالت چی میگن، هیپنوتیزم داره. فکر کنم جن بود، میگفت پری هستم ولی قطعا دروغ میگفت. کی؟ خانم میگفت مدیومه پریه. دیگه بدیه کار اینه که در دکون زیاد شده. من نمیدونم این سحر خانم چرا دارن اینقدر این گفت سلامو میزنن. صفحه تاچ گوشیتون اذیت میشه. ایشالله خیره. آقا صادق بذار من عکس تو رو نگاه کنم ببینم مشکلت چیه بچه. انقدر این شاخه به اون شاخه میپره. آخه کدوم آدم عاقلی، کدوم عقل سلیمی، کدوم انسان عاقلی هر 3 روز یه بار قرآن رو ختم میکنه؟ بعد انرژی خوار داره، بعد جن عاشق داره، بعد خوابای جنسی، بعد شیاطین میبینه. اصلا اینا هیچ کدومش به هم نمیخونه. اصلا نمیخونه به هیچ وجه. تو ذهنت درگیره صادق. اصلا شاید تایم خیلی زیادی هیچ موجودی هم بهت نزدیک نشده. هر خبری است تو این کلته میسازه. حالا دیگه اینم اینقدری که من بهت گفتم. تو هر اتفاقی است از تازه شروع کردم قرآن. خب اصلا نیازی نیست. تو به جای اینکه 3 روزی یه بار، اصلا ماهی یه بار قرآن، اصلا 2 هفته یه بار قرآن ختم کنی، خودسازیت کار کن. قرآن هم بخون. روزی 40 تا آیه قرآن بخون. همون کار رو برات میکنه.
ببین این گوشی، خب این گوشی 512 مگه، این 512 مگه. تو وقتی بیای 700 گیگ، اشتباه میگم 512 گیگه، وقتی 700 گیگ بخوای چیز وارد این کنه، این داستان میشه، اصلا اضافه است. کسی که درگیری تاریکی داره، کسی که اتصال تاریکی داره، این انرژی نور اضافه اول باید اون سیاهی ها رو بندازی بیرون، اول پاکسازی، حالا انرژی های نور بفرمایید. بعد سنگ بزرگ نشونه نزدنه. اینم همیشه خدمت گلت. سلام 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 و عرض ادب. خب ساعت داره 11 شد، 11:01. بله متوجه شدم، بنده ظرفم هنوز خیلی کوچیکه. اینم نه، این حرفم اشتباهه، این حرفم دست کم گرفتن خودته. دست کم گرفتن خود انسان این از کالبد چشم سوم میاد، یکی از اخلاقیات بدشه. همیشه باید بگی من میتونم، من تواناییشو دارم. خب ولی آدم باید 2 ضرب در 2 مساوی با 4 زندگی کنه. یعنی من خب الان میای خودتو چک میکنی، میگی خب من دارم خواب جنسی میبینم، من دارم شیاطین به چشمم میان. شیاطین به چشمت میاد یعنی چی؟ یعنی حاله یه جا مشکل داره دیگه که تو داری شیاطین میبینی، وگرنه حجابی وجود داره، حجاب الهی هست. خودشناسی، خودسازی. حالا دروازه های نور باز میشه، حس شیشمت قوی میشه، انرژی ها رو حس میکنی، رفت و آمد موجودات رو حس میکنی جلوتر. گوشت باز میشه، گوشت بین خواب و بیداری باز میشه، گوش تو بیداری باز میشه، چشم باز میشه. چشم باز شد کم کم پرده به پرده باز میشه، مدیوم میشی، کامل مدیوم میشی، مدیوم تاثیرگذار میشی، یعنی انرژیت مؤثر روی یک جمعی. زنده باشین، دمتون گرم، مرسی که بودین. ایشالله که در پناه آقا امام زمان باشید. دیگه اگه کاری ندارید من برم، اگه سوالی نیست. ممنون که بودید، ممنون که این صدای ناخوب من تحمل کردن. کجایی بود؟ نصفش مشهدی بود، نصفش داستان. خدا. من در مورد من راهنمایی نشین بفرمایین. همون که عرض کردم من کالم در میارم منو. داشمیتی خودت اجازه دادی، یعنی این اکسپت رو دادی که طرف به حالت ورود کنه. چیزی از خودت دادی بهش، لباسی فلانی، یا حتی بهش گفتی من اجازه میدم تو این کارو بکنی. اگر این کارا رو کردی باید انصراف نامه بخونی و به اونم بگی من دیگه اجازه نمیدم این کارا رو با کالبدای من بکنی. از حاله من دور شو، از انرژی من دور شو. ببین تو تا اجازه ندی دادا، کسی نمیتونه این کارا رو با حاله تو بکنه. یا خوابی یا حالت رو در بیاره، یا اصلا بیداری حاله رو در بیاره. خودت این اکسپت رو به طرف دادی. چرا جادوگران موهای دراز دارن؟ ولک آخه چیز دیگه، این ردبندیه دیگه، از جزو چیزاشونه. یعنی مثلا اون جادوگری، اون موجودی که موهای بلندتری داره، حالا استاد در مورد شاخ و مو، در مورد موجودات و چیز نذاشتن، جادوگران ویدیو هنوز نذاشتن. اون موجودی که شاخ بلندتری داره یا حتی
اون جادوگر یا اون کسی که موهای بلندتری داره این قدرت بیشتری داره، از این موهاشو میتونه به عنوان یک شمشیر، به عنوان یک تیغ پرتاب میکنه، اینا میتونه استفاده کنه. چطوری اجازه دادم؟ هیچی ندادم، اجازه هم ندادم. خب یهو یعنی تو خونت نشسته بودی متوجه شدی یه خانم مدیوم این کالبد تو در میاره بدون هیچ تماسی با طرف؟ اصلا این امکان نداره. یه اوکی یه جا دادی. آره آقا صادق، ایشالله صفا باشه. چرا جادوگران عارفان و افراد ماورایی و پیامبران موهاشونو بلند نگه می‌داشتن؟ جادوگرانو که هیچی. خب کلا قدیم سبک این بوده دیگه. قدیم که بازکات و خامه‌ای نمیزدن که هر روز برن آرایشگاه، هر روز نه. خب از ابزار کوتاه کردن مو و ریش اصلا قدیم فرق داشته، مثل الان که نبوده موزه رو برداره ستیغ کنه. عیسی مسیح و پیامبر امامان هم همینطور. شما مگه ای خدا شکرت. استریم وصله؟ میخواستیم بریم قطع شد، وصل شد. استریم وصله؟ ولک لایو دارین؟ چرا یه لحظه پرید؟ خدایا این اینترنت من چرا اینجوره؟ ایتو اینجوره. دارین؟ خب ببخشید. لطف دارین فایز خانم، انشالله شما در پناه آقا امام زمان باشین. وظیفه است. مدیوم نه استاد که نیستم من، که کار بودم در میام این خانم. آها ولیک من فکر کردم مثلا با یه خانومی مثلا حالا دعانویسی فالگیری آشنا شدین اون این کارو میکنه. اصلا قضیه رو من اشتباه متوجه شدم طبق اون نوشته اولتون. یعنی اکالبوت که در میان برون فکر کنی یه حالت خلسه میکنید اون خانم رو میبینید اونجا. خب یه چیزی جذبش کرده دیگه، یه چیزی جذبش کرده. اهل دعا طلسم اینام گفتید نیستید. سوره در روز داشت میتی در روزی یه مرتبه، تو روزی یه مرتبه با گوشیتون سوره بقره رو دانلود کنید. یه قاری شیعه باشه به خیلی بهتره از نظر انرژیکی، با احترام به همه. در روز و بذارید پخش بشه. این به مرور این خانوم میره، یعنی اون انرژی نور اونجا اذیتش میکنه اگه تاریک باشه. اگه نورانی هم باشه که کم کم معرفی میکنه که کارشو میگه. برای باز شدن قفل همزاد باید چی کار کنیم؟ اینکه چجوری همزاد قفل شده مهمه و برای باز شدن قفل همزاد باطل سحرهای استاد کاور انجام بدید. چرا تمرینات تنفسی حجاب جلوی چشم رو سریعتر شفاف میکنه؟ چون سکون و آرامش به کالبدها میده. تمرین تنفس تو رو در لحظه میکنه. تمرین تنفس از همه چیز مهمتره. من خودم در روز 3 وعده تمرین تنفس میکنم، 3 تا 20 تا. تمرین تنفس فوق العاده است. نفس میکشی 3 ثانیه نگه میداری با دهان میدی بیرون. یا تنفس شکم رو یه حالت ول دادنی انجام میدی، نفس رو میکشی بالا بعد با شکم میدی بیرون، با دهان و با شکم. این کالبدها رو نزدیک میکنه. کالبدها که نزدیک بشن تمرکز و تسلطت روی این روح و جسمت بیشتر میشه. و مدیوم خوب مدیومیه که اصلا تو چجوری مدیوم میشی؟
کنترل روح و جسمت کامل تو دستته. این انسان مدیومه، یعنی پرده ها کنار میره، همه چیز اوکی. بعضیا که پیش خودشون موکل دارن یا همون جن، میتونن با اون جن به کسی آسیب بزنن. اگه جن تاریکی باشه بله، ولی اگه یه کاری انجام بده جن تاریکی 10 تا کار ازتون میخواد، رزقتون، سلامتیتون، فلانتون. ولی ابدا موجود نورانی هیچ کاری نمیکنه. موجود نورانی و کلت هم بذاری بالا سرش، بهش بگی برو فلانی اذیت کن، اصلا ثانیه این کارو نمیکنه. اذیت کردن بقیه یه کار تاریکیه، موجود نورانی این کارو نمی کند. مخلصیم آقا میتی. درباره ابعاد 56 هم بالاتر بگید. آقا هوتن، استاد کاوه یه ویدیو دارن هندسه ابعاد، اونو نگاه کنید، همه سوالاتتون رو جوابشو میگید. برون فکرنی کردم لبه پنجره آشپزخونه نشستم، موجودی تاریک پرواز میکرد، خواستم فرار کنم، گریه کرد، گفت دعا کن بچه دار شم. خیلی گریه کرد. به نظرتون خواسته فریبم بده؟ نه، گفته دعا کن بچه دار شم. یه بار براش دعا کنید دیگه، هیچ کاری نکنید. نازایی مگه تو موجودات ماورایی هم هست؟ عشق منی داشت میتی. حل میشه بابا، این اتفاقات زیاده. اینکه تو خلسه یه چیزی رو ببینی، تو برون فکنی، تو خواب یه موجودی رو ببینی که اصلا نمیشناسی، اصلا اینا هست دیگه. چون تو داری ورود میکنی به ماورا، داری ورود میکنی به اون ور. من موقع شروع پاکسازی چت نره بالا کاش. من موقع شروع پاکسازی خوابای عجیب میدیدم. چیزه برون ریزیه. مثلا خواب میدم چندین روباه با سنگ بهم حمله میکنن. مهم نیست، جدی نگیری. یا پیرزن زشت و چک سیاپوشی با بینی بزرگ آخ آخ آخ. دیدم از اینا. اومد یه گلدون بهم داد، نباید میگرفتین. که تو خواب حس کردم اون گلدون خوب نیست، زدم شکوندم. آفرین باریکلا. اما گلدون رو ریخت تو صورتم. صورتتون رو با آب گلاب بشورید، قرآن بخونید، بزنید به صورتتون. یا تایمی که دارید وضو میگیرید با ناس و فلق وضو بگیرید، اثرش ازتون میبره. اصلا همینه دیگه. پاک سازی همیشه با درد، با برون ریزی همراهه، چیز خاصی نیست. وقتی تلفنم صفحه سیاه میشه و اصطلاحا خودم تلفن میبینم، سیستم چشام به هم میخوره، کنترل چشام دست میدم. دلیلش چیه؟ آینا، مخصوص آینای سیاه توجهمو جلب میکنن، حتی راه دور. هرز بنداز پوریا، هرز کمکت میکنه. و این اصلا قضیه رو جدی نگیر، بالاخره گوشی جلو چش آدم هست، نمیدونم مانیتور هست، LCD هست. مهم اون عمل و رفتار انسانه. این خود گوشیه به خودی خود کاری نمیکنه، گوشیه. خب عمل و رفتار آدم مهمه، عمل و رفتار شخص بسیار اهمیت دارد. یا خواب دیدم یه دختر عموم که مادرش تو کار جادو دعاست، خواب خونمون بوده. یا آها بله، مستقیما به پاکسازی ربط داره. این چیزه، برون ریزیه. ادامه بدید، پاکسازی ادامه بدید. اینا رو که دارید میبینید معنیش اینه که پاکسازیتون پاکسازی درستیه و به روش درستی میخواید. اگه اون گلدون رو از اون میگرفتین، یعنی پاکسازیتون اصلا پاکسازی بیفایده‌ای بود. چرا؟ چون یک بندی دوباره شما رو وصل میکرد به اون گلدون رو داده بود به کالبدتون دیگه. الان زدید چکوندید، البته بود دوباره وصل شه بهتون. پاکسازی رو ادامه بدید، آب قرآن ادامه بدید، حصار بشید دیگه. اون موجودات اصلا شما رو نمیبینن. از اون خانوم که انسان یا جن گفت من پری هستم، نمیدونم آخه خوبه یا بد، فقط همین رو بدونم حله. گفته پریم، اونجا چی کار میکرده تو خونت؟ این مهمه. چه چیزی جذبش میکرده مهمه. و چه شکلی بود، چه حسی بهت داد. و اینکه موجود نورانی هیچ موقع متی کالبد تو از جسمت در نمیاره، این اجازه رو نداره. موجود نورانی این کارو نمیکنه.
بله قرآن خود طبیعتا انرژی فوله دیگه. خیلی. شما بیشتر توضیح بده راجع به ابعاد بالاتر. اون ویدیو رو دیدم، اگه میتونی کمی توضیح بده چرا اونجا سیاهی نیست. اصلا چرا یه موجود میشه بعد 5 6 7 فلان 4؟ خب اینا فرکانسشون بالاه. فرکانس بالا یعنی چی؟ یعنی آگاهیشون درسته. یک آگاهی، یعنی شما اگه فرابودی هم ببینید، اون نمیگه سلام داداش خوبی سید چطوری من فرابودی ام، اصلا اینجوری صحبت نمیکنن. میگه من آگاهی ام، میگه من خود آگاهی ام، اینجوری حرف میزنه باهاتون. حالا چرا نورن؟ چون فرکانس بالاه، آگاهی دارن، یعنی متوجه قوانین عالم شدن، فهمیدن که خداپرست باید باشن، فهمیدن که باید از اولین پیامبران از حضرت آدم تا آقا صاحب الزمان رو باید قبول داشته باشن. خداپرستن دیگه، خداپرست واقعی هم. ما اصلا موجوداتی تو بعد 5 داریم، اینا اصلا نمیدونن ابلیسی وجود داره، اصلا نمیدونن شیطونی هست. تو زندگی خودشونن، معنویاتشونو دارن، کاراش زندگیشونو میکنن. این اتفاقات اینا تو دنیاه، این تو بعد 3 ماه. الان اصلا شیطون زمین گرفته تو دستش. بله موجات نورانی هستن، مسیر آقا صاحب الزمان هست، ولی چیزی که هست بالاخره تحرکاتشون زیاده دیگه و متاسفانه دارن انسانها رو جذب میکنن با فوتبال، با فضای مجازی، با جادو، طلسم، فلان، احضارات. سیگار، تاثیر سیگار در موضوعات ماورایی چیه؟ تاثیر سیگار خود رو چاکرا گلو تاثیر میذاره، رو چشم سوم تاثیر منفی میذاره. خوب نیست. اگه بتونید ترکش کنید خیلی خوبه. اگه کسی با جنی که پیشش داره، به قول خودشون موکل، اگه اذیتیان چطور میتونه ازش راحت شه خب بهتون آسیب نزنن. فرکانستون رو ببرید بالا، هرز داشته باشید، معنویت، ذکر روزانه. اینکه تلقین نکنید که فلانی موکل داره، این میخواد منو اذیت، این تلقین نکنید. بگید اصلا اگه موکلم داشته باشه هیچ کاری نمیتونه بکنه، من خدا رو دارم، من با امام زمان در بیعتم، اصلا اینا نمیتونن نزدیک بشن. انقدر خودتون رو ضعیف. آیا قرآن خوندن بدون معنی و روحانی و قرائت در تقویت گوی معنوی و چش تاثیر داره؟ بله، اثر وضعی داره. سلام خانم مریم، خوش اومدید. قرآن همه چیش خوبه، تو خونه بذاری، فقط وا کنی نگاه کنی، بخونی، ترجمه بخونی، کلام خداست. پاسون بعد اون خوابها حرز امام جواد علیه السلام، حرز امام علی علیه السلام تهیه کردم و حجاب، خدا شکر خوابا کمتر شد. آره پاکسازی شدین دیگه. خیلی سوال پرسیدم عزیز دل، ممنونم ازت، خدا حفظ، عشق منی. خیلی صبورانه پاسخ. ما وظیفه است، ولک وظیفه است. موجود نورانی دیدم، ازش خواستم اسمشو بگو، شب تو خواب اومد اسمشو گفت و کمی صحبت میکرد و اصلا کلامشو متوجه نشدم دیگه، هم نیومد. الان فقط تو ذهنم جریانش چیه، خودساخته ذهنمه. بله. شما مگه پاکسازی انجام ندادید خانم شفیعی؟ چرا انقدر دنبال این موجود اون موجود، اماره من مسلمون فلانه؟ پاکسازی انجام دادید. ببینید اگه قرار باشه یک موجودی بیاد پیش شما، موجود نورانی، به شما اتصال بزنه، میاد اسم میده، نه که ازش بخوای اسم بده. موجود نورانی میاد تو خواب به تو میگه من فلانیم، میخوام پیشت باشم، تو آدم خوبی، دست خیر داری، تو عشق داری به اهل بیت، به مسائل معنوی عشق میورزی، من میخوام پیشت باشم، اجازه میدی یا نه؟ حالا چجوری بفهمی واقعا اون نورانیه یا نه؟ ازش بخوای یه سوره از قرآن بخونه، ازش بخوای ناد علی کبیر رو بخونه، اینا معلوم میشه که ایشون نورانی هن یا داره نورانی جا میزنه. ولی اینکه یکی یه جا دیدین، یکی تو خواب دیدین، یکی گوشه پنجره دیدید، یکی گوشه چشمتون دیدید، یکی رو فکر میکنید دیدید، اینها باعث میشه که یه ذره وهم
توهم بهتون ورود کنه. چرا؟ چون علاقه داری. علاقه داری یعنی چی؟ یعنی این اجازه رو به ذهنت میدی که تصویر سازی کنه. اصلا اینجا موجودی نیست الان اینجا، ولی من عاشق اینم یه موجود داشته باشم. ذهن میاد میسازه. خب یه موجودی الان اینجا، موجوده تو دستش یه چوب دستی طلاییه، چوب دستی نور ازش میاد، لباساش سفیده، گوشهای لباسش طلا. میدونه ذهن داره میسازه، عملا موجودی اینجا نیست. این برای همینه میگم شور و اشتیاق نشون ندید. مباحث زندگیتون رو داشته باشید، یعنی معنویاتتون رو داشته باشید. اگه قرار باشه موجودی بیاد، طبق اصولش میاد. دامن زدنه داستانتون میکنه. زنده باشی خانم قربانپور. این که میگن تو موزه ها قرآن به این حد نبوده و بعدها اضافه شده، یعنی چی؟ این که تو موزه ها قرآن به این حد نبوده مگه ما قرآن رو از موزه ها داریم؟ ما از روایات و احادیث و اهل بیت داریم. خیلی تو این استا با این استا هیچ چیش درست نیست. این استا یکی میاد میگه حفظ امام جواد فیکه، یهو میبینی 1,000,000 ویو. خب از اون 1,000,000 100,000 نفرشون عامی ان دیگه، جزو عامه مردمن، حس قبول میکنن. این هرز امام جواده رو در میاره، میگه بابا این تو این استا من دیدم میگن هرز دروغه. این یعنی چی؟ یعنی آقای سیاهی بفرمایید ما هرزمون رو گذاشتیم کنار، اون به خاطر ویو، به خاطر پول، به خاطر هر چیزی داره خیانت میکنه به مسائل معنوی. ضربهشو کی میخوره؟ تویی که هرز گذاشتی کنار. این صحبت ها رو ول کنید. به نظرتون تا که راه شهری ادامه بدم؟ 90% لباسا رو با آب سرکی شستم. 90%. بقره گوش میدم، آب گلاب قرآنی میخورم، بایات 60 و آیت الکرسی چیزای دیگه. یه دور 40 روزه رقیه شهری گوش دادم. من بیشتر از 40 روز نذارید بشه دیگه. با 40 روز پاک میشید دیگه. با 40 روز حتی خانوما با 28 روز پاک میشن، آقایون 40 روز. این دیگه حد اعلای درگیریه. بعد کمترش کنید، چیزایی که آرومتون میکنه. مثلا یه آب قرآن رو در روز یه بار بخونید، میل کنید، یه 40 تا آیه قرآن بخونید. رقیه شهری 2-3 شبی یه بار خوبه. خیلی خوب بود، من راهنمایی کردی، وظیفه است. البته این موجود مال اوایل مسیرم بود. آقا سید برای من دعا کن، خیلی خیالاتی شدم. نه این تلقینم نکنید که خیالاتی شدید. اینم مربوط به چاکرای چشم سومه، یکی از اخلاقیات بدشه. خانم شفیع نژاد، شما ببینید یک سری اصولی وجود داره. این اصول یکیش چیه؟ یکیش اینه که اگر هرز داشته باشی، هرز آقا امیرالمومنین علیه السلام، هرز آقا امام جواد علیه السلام، هرز حجاب جامع، هیچ موجودی نمیتونه دیگه رو شما اثر بذاره. پاکسازی کردی، قرآن، آب قرآن، دوش، فلان، هرزم انداختی. اگه دیگه موجود تاریکی اومد، اون دیگه ساخته ذهنه. این اصلا از اصوله. اینو همیشه مد نظر داشته باشید و دعا کنید. در حق خودتون یک دعا کنید. بهترین کاری هم که میتونید بکنید، نماز تموم شدی یا اصلا همین الان بیکاری، دستتو بیار بالا یا اصلا دستت هم نیار بالا. فکر کن آقا امام زمان پیشتن. آقا سلام، خیلی عاشقتم. آقا من این مشکل رو دارم، قربونت برم. من این مشکل رو دارم، خب برام حلش کن. من میخوام تو فلان مسئله پیشرفت کنم، میخوام حالم خوب باشه، میخوام چشم آقا باز بشه، یه مسیری بذار جلو رام، خودت یادم بده. من در نهایت میخوام به شما آقا جان خدمت کنم. میدونید ایناست که به روح و به کالبد ارزش میده تو ماورا. ایناست که شما رو قوی میکنه. یعنی تو هر کاری میکنی، این بطری آبم میخوری که امام زمان شاد بشه. این گوشی از اینجا برمیداری، اصلا امام زمان رو مد نظرت میگیری. نماز میخونی، امام زمان رو مد نظر ایناست که بهتون ارزش میده. حتی دیگه این حرفا دیگه متاسفانه در این زمان
خریداری نداره و اینم غریبی اهل بیت دیگه. ولی خب شما حداقل من وظیفه‌م اینا رو بگم. هوتن پیام تو خودت پاک کردی؟ بستگی زیاد دارم تو ازدواجم و میگن جن عاشق به سختی میره. من با دوش آره دوش نمک و شستن لباس با سرکه اصلا لباس رو چروک میکنه، پوستم یه حالتی میکنه. آخ. خب بستگی گذاشتم دیگه، یه ویدیو گذاشتم تو همین کانال، تو شورت ویدیوها برای باز کردن بخت یه ویدیو هست. جن عاشق و شرایط خودشو داره. خواب ببینید، خواب عروسی، خواب مراسم عروسی، بیدار بشید کف دستتون چیز باشه، حنا رنگ شده باشه، اینا جن عاشقه. این که تو این استا میگه این خصوصیت رو داری تو جن عاشق داری، نه اصلا اینا رو ول کنید. انقدرم عالم بیدر و پیکر نیست. شما فرشته نگهبان دارید، شما حجاب الهی دارید، مگه هر کیه؟ شما استاد کاوه میگید موجودات ابعاد بالا فرکانسشون بالاست. بله. خب اگر بعد 3 هم سیاهی نبود ما هم فرکانسمون بالا بود. ببینید این فضای بعد 5 نیست که همش نور باشه یه سری موجود بریزن توش. بفرمایید شما اینجا زندگی کنید. خب اینا رسیدن، اینا فرکانسشون رو کشیدن بالا، بعد 5 شدن. فرکانس رو کشیدن بالا یعنی چی؟ یعنی اینکه اختیاراً کشیدن بالا فرکانسو. اون موجودی هم که تو بعد 3 اختیارش اینه سیاهی رو انتخاب کنه یا تاریکی رو. این بعد 3 مگه نمیتونه بعد 10 بشه، بعد 9 بشه؟ یعنی اختیار کنه، انتخاب کنه، موجود خوبی باشه، ظلم نکنه، معنویات رو در نظر بگیره. این که شما میگید جبرگراییه. یعنی ما چون تو بعد 3 خب ما میتونیم پیشرفت کنیم. اونا چطور محاسبه میشن بعد مرگ؟ خب دیگه نسبت به نعماتی که دارن، نسبت به اون استفاده‌ای که از نعمتاشون میشن، اونا هم بازخواست میشن. اونا هم احتمال داره اشتباه بکنن. بابا ما بالاتر از این که بعد 1 داریم تا 12. بالای بعد 12 آسمون هاست. یعنی اونجا دیگه کسی نباید دیگه گناهی بکنه. پس ما چرا فرشته رانده شده داریم؟ خب اون که دیگه تو اون پدر بیامرز که دیگه تو آسمون بوده. خب پس چرا ما فرشته رانده شده داریم؟ چون موجودات اختیار دارن. یعنی فکر نکن چون فلانی بعد 4-5 به بالا این دیگه نمیتواند خطا کند. میتونه، نمیخواد. حالا یه موقع یه موجود این کارو میکنه. این مسائل رو در نظر بگیرید. کسی که در خواب محتلم میشه از کجا بفهمه اولا ماورایی جو تکرار بشه؟ از کجا بفهمه جن عاشق یا فاسد؟ جن فاسد یه بار دوباره، یعنی میاد انرژیشو میگیره تموم. ولی اینکه اگر تکرار بشه موجود، اون دیگه خب میتونه جن عاشق باشه. یعنی نه صرفا حالا 10 بار دیدی. جن عاشق یه سری فکتایی داره. باید ببینی مراسم خواستگاری و باید ببینی یه خواهری مادری از اون جنه میاد خواستگاری میکنه. اگه آقایی کف پا باید حنا باشه، اگه خانومی کف دست. اینا هست. صرف رابطه یه جنسی در خواب جن عاشق نیست. صرف احتلام در خواب جن عاشق نیست. چرا؟ چون 1% از خوابا کال بودن و واقعی‌ان. 1% ساخته ذهن دیگه. مثلا شخص تو دنیای عادی، ببخشید شما رو نمیگم، شما رو نمیگم، تو دنیای معمولی، تو دنیای انسانی مدام ویدیوهای فلان نگاه میکنه، مدام فکرش درگیر مسائل جنسیه یا اصلا مسئله جنسی روش بسته است. خب این ذهن
این دیتایی که بهش میدی و باید یه جوری پردازش کنه دیگه. اونو تو خواب برات تو تصویر سازی میکنه. یعنی اون نیازش به این چیزهایی که بهش فکر کردی و تو خواب برات تصویر سازی میکنه. همه چیز بسته به بیداریته. و خواب جنسی میبینی، تو خواب محتلم میشی. همش هم کالبد و جن عاشق نیست. یه سریش ضمیر آگاه و ضمیر ناخودآگاهه. دیگه جامعه تر از این نمیتونستم توضیح بگم. در مورد برکت بگید، رزق و روزی. توی کانال یه شورت ویدیو گذاشتم، رزق و روزی، ویدیوی بلندم گذاشتم، اونو نگاه کنید. در خصوص طلسم استخوان هدهد، این هدهد بیچاره دیگه چیه که دیگه استخون اینو میکنن؟ خدا لعنت کنه این دو نویسا رو. و پرنده رو چجوری دلشون میاد؟ طلسم دیگه، طلسمی که شیاطین رو میاره. اصلا سمتش نرید. یه ذکری بگید روزانه با تعداد مشخص بگم. ذکری که همیشه استاد گفتن: استغفرالله 101 بار، الحمدلله 101 بار، یا نورم 101 بار. همین 3 تا ذکر رو بگید و نه صرف این که زبانی بگید خب ایول 101 بارم تموم شد. این الحمدلله باید تو همه زندگیتون ظهورش باشه. خدای شکرت که این بطری آبیه رو من دارم توش آب بخورم. خدای شکرت که میتونم حرف بزنم. خدای شکرت که درست میتونم بشینم. خدای شکرت میتونم قاشق بگیرم دستم غذا بخورم. خدای شکرت دست دارم. اصلا خدای شکرت میتونم از دستم استفاده. این یعنی الحمدلله. این یعنی الحمدلله. استغفرالله، خدای از هر کاری کردم توبه میکنم و دیگه سعی میکنم انجام ندم. نه اینکه گناه کنم استغفرالله استغفرالله استغفر، خدای من ببخش، دوباره گناه. این مرور، این سیر و سلوکی مسیر آرومیه. یعنی مسیر لاک پشتیه. یهو اگه بخوای اگه مسیری بپری، این فاصله خالیه میمونه، سیاهی میاد تو همین فاصله خالی جا میکنه. مسیر سیل و سلوک یه مسیر یواشیه، یه مسیر همیشه است، آهسته هست ولی پیوسته است. زنده باشید، وظیفه است. هر کاری میکنیم رزق و بختمون درست نمیشه، چون به این تفکری، چون داری به این انرژی میدی که من هر کاری بکنم رزق بسته است. در صورتی که اینجوری نیست. میتونی گره های رزق تو باز کنی به شرط اینکه تلقینت درست باشه. یعنی به جای اینکه بگی من همه کاری میکنم درست نمیشه، تلقین رو درست کنی: خدایا روزی منو درست کن. من میدونم تو روزی منو داری درست میکنی. من میدونم تو داری به زندگی من انرژی خوب میدی. میدونی؟ انرژی مثبت بده. و ویدیو هم در مورد رزق و روزی گذاشتم تو کانال. بنده در گذشته روزی 7000 مرتبه ذکر و یا نور 100,000 مرتبه میگفتم. کارم اشتباه بوده؟ بله اشتباه بوده. محمد چطوری؟ به چه دلیل اشتباه بوده؟ چون دلیلی نداشت اینقدر ذکر بگی. اگه ذکر یا نور میخوای بگی با 100 تا هم میتونی کار 10,000 تا رو بکنه. اینه ببین، ذکر زیاد خوب نیست. ذکر زیاد خوب نیست، به حاله آسیب میرسونه، حاله رو ضعیف میکنه، میندازت توی یه سری توهمات. ذکر باید اصولی رو برنامه باشه. به جای اینکه 2 ساعت 3 ساعت بشینه خودسازی چیز کنه، 7000 تا ذکر بگه، باشه بره تو کوچه یه گربه یه سگی میبینه بهش محبت کنه. باشه یه جور رفتار کنه که یه سعی و تلاشی کنه که روزی بیشتری برای خانواده‌اش بیاره. اینا انرژیش بیشتر از اون ذکر 7000 تا و 10,000 تاست. میگم دیگه یه سری مسیرها رو ما اشتباه میریم و فکر میکنیم نوره، در صورتی که این نیست. تقصیری نداشتی ها صادق دادا. آقا بالاخره اون استادی که بالا سرت بوده اون یه ذره به نظرم هنوز توش من خودم هیچ موقع هنوز 2 سال استاد کاوه به من نگفته فلان ذکر رو بیشتر از 300 بار بگو. اصلا هیچ موقع این اتفاق پیش نیومده. ذکر زیاد برای چی؟
خب یه سری انرژی زیادی میاد، خب این انرژی رو چیکارش کنه بدن؟ وقتی عمل غلطه، وقتی این چاکرا قلب مشکل داره، یعنی اون ذکری که میگی ظهوری نداره. تو یا رحمان رو که میگی باید آدم بخشنده‌ای باشی، استغفرالله که میگی باید اجتناب کنی از گناه. آیا قرآن خوندن زیاد هم همینطور، یعنی به حالا آسیب میزنه؟ ببینید، صحبت آسیب به حاله نیست. صحبت اینه که چرا داری در روز 500 تا صفحه قرآن میخونی؟ دلیلش چیه؟ یعنی چه نیتی پشت اینه؟ قرآن میخواید بخونید روزی 40 تا 50 تا آیه. آیا اونقدر در عرفان، در سلوک به درجه رسیدید که روزی فلان تا ذکر بگید؟ یا یهو شروع کردی؟ میدونید اینا مهمه. حتی شده روزی 7000 بار لا اله الا الله. اوه لا اله الا الله خیلی ذکر مغزداریه، چون هم لا داره، یعنی نفی میکنه بقیه الههایی که ساخته شده تو زندگی. اصلا لا اله یعنی چی؟ لا اله الا الله یعنی چی؟ یعنی یکی میتونه زنش قبلش باشه، یکی میتونه ماشینش باشه، یعنی همه رو باید پس بزنی و خدا بخواد. اصلا لا اله الا الله فلسفه عجیبی داره، خیلی ذکر عجیبیه. 7000 بار خیلیه. دعا کنید خدا بند اصلا نه اینکه بابا تو اگه هدایت شده آگاه نبودی نه این کارا رو نمی کردی محمد صادق. قضیه‌ای که هست اینه که یه ذره باید رو برنامه تر بری جلو و نباید خودتو خفه کنی تو ذکر. 7000 تا. پسر خوبی هستی، ذاتت به شدت پاک، نورانی هستی. خب اگه نبودی اصلا رو دهنت نمیچرخید این از کار. ولی باید به جای اینکه یه مسیر رو 10 سال بری، با برنامه مسیر رو میتونی تو 3 سال بری، تو 4 سال میتونی بری. صرفا این نیست ما خودمون رو خفه کنیم تو ذکر و معنویت و فلان. نه، آدم نیاز به استراحت داره. آدم یه موقع یه هفته میخواد هیچ ذکری نگه، فقط نماز بخونه. خب اون قبلی هایی که گرفتی، این قبلی ها باید چفت حاله بشن. چطور میشه سیر و سلوک رو شروع کرد که همیشه بشه ادامه داد و قطع نکرد؟ همین آهسته و پیوسته بودن، همین که یهو توقعات عجیب غریبی نداشته باشید. من یه ساله دارم فلان میکنم، چرا چشمم باز نشد؟ خود تو هنوز اینو نپذیرفتی که هر چیزی که باشد، هر خیری که باشه از جانب خداست، از جانب اهل بیته. یعنی هی میگی چون من ذکر گفتم باید چشمم باز میشد. خب این عبادت در ازاش یه چیزی خواستنه. خب این به درد نمیخوره. من همیشه بچه ها سوال میکنن، رفقا سوال میکنن، میگم آقا تو هدفت این نباشه چشت باز شه، تو هدفت این باشه آدم خوبی باشی، صفات الهی رو در خودت به تجلی برسونی، یه سرباز خوبی ولو کوچیک برای امام زمان باشی. اگر هدف این باشه چشم باز میشه، برون فکنی میکن. اینا نعمتهای مسیره، اینا تو مسیر میدن بهت. اصلا مثل 40 هست میری با آقا امام حسین برسی، به حرم برسی، تو مسیر شربت میدن، کباب ترکی میدن یه مثال دم دستیش. اصلا اینا نعمتهای مسیر، اینا قشنگی های مسیره. تو هدف اون باید باشه. و اینجاست که آقای شیطان به شدت تو این زمینه زرنگه. برای ثواب نمیشه روزی 100 صفحه بخونیم، تو 2 تا صفحه هم بخونیم خوبه، ثوابش میرسه بهت. لازم نیست که 100 صفحه بخونی. و چرا 100 صفحه؟ برای ثواب چرا 200 نمیخونی؟ چرا 300 نمیخونی؟ 5 تا صفحه برای ثواب بخونید کافیه. ببینید زمانی که دارید قرآن میخونید انرژی نور دریافت میکنید.
انرژی نور میاد سمت کاله. ساعت چند شد؟ 20 دقیقه به 12 شد. یا امام رضا. حالا بگم اینا رو بریم دیگه. اگر حاله تو توان نداشته باشه، اگه ظرف وجودیت اونقدی نباشه، اگه اینایی که میگی و متوجه نشی، خوبه اثر وضعی داره، ولی دلیل نمیشه ما خودمون رو خفه کنیم توش. روزی 100 تا صفحه قرآن. به خودم هم خودم قرآن میخونم، هم ذکر میگم. اصلا نمیگم نکنید این کارو، میگم یه تایمایی کسی که درگیری داره بهتره که رو برنامه بره جلو، بهتره پاکسازی کنه، خیرات انجام بده، خودسازی انجام بده. این که تو بشینی 2 ساعت قرآن بخونی، بعد یا تو مثلا حال مادر صدا کنی یا به خواهر برادر پدر سلام کنن، با عصبانیت جواب بدی بابا ساکت چی، دارم مگه نمیبینید دارم قرآن میخونم؟ خب این چه قرآن خوندنیه؟ میدونی این خودسازی و اخلاقیات خیلی مهمه. خیلی مهمه. مرسی که بودین. خیلی طولانی شد دیگه استریم لایو. دم همتون گرم. خیلی خوشحال شدم از همصحبتی باتون. من سعی میکنم، سرما هم خوردم فکر کنم، من سعی میکنم حالا هر موقع یک بار 3-4 روز، هفته 2 هفته یه بار از این لایوهای اینجوری بذارم. ممنون که بودید. خیلی خوشحال شدم ازتون، از همصحبتی باهاتون. ببخشید اگه زیاد حرف زدم، واقعا معذرت میخوام. فقط میخواستم که مطالب رو بتونم برسونم و جواب همه رو بتونم بدم. خیلی ممنونم که بودید. امیدوارم که در پناه آقا امام زمان باشید همیشه. اون آقایی که قلباً عاشقشیم و قلباً هر کاری که میکنیم برای اینه که یه نگاهی، یه روزی، یه جایی به ما بکنه. خیلی ممنون که بودین. در پناه آقا امیرالمومنین باشید. ان شاءالله حضرت زهرا نگهدارتون باشن. یا علی با اجازهتون، یا علی مدد، یا علی. لایو ذخیره